خب سلام علیکم هموطنان عزیز، تماشابینان گرامی. امیدوارم که همه کسی صحت و سلامت هستین و صدای من را شنیده ایستادن. کسانی که عین حال پیوست شده ایستادند و بعداً پیوست میشوند و این نوار رو تماشا میکنند، به همه درود میگویم. خب موضوع انتخاب کرده من امروز باز یکی از موضوعهای مهم میباشد، داغ روز میباشد که برای مردم ما فهمیدن این موضوعها من فکر دارم که ضرور است. روزهای اخیر ما مشاهده کرده ایستادیم که چی در وطن گذشته است، چه حالت ها شده ایستاده است. یعنی که میتینگ ها من رو همین امروز برنامه رو گذراندن یک چی وادار نمود. این هم سبب اساسی اون چی گفتم ممکن است میتینگ باشد یا تظاهرات از طرف یک گروه جوانمردان کلوب بود. برای همین من این نوار رو این بخش رو آماده کردم به شما میخوام رسونم. چون هر وقت میخوام من در اول گویم به کانال ابونه شوید، پیگیری نمایید، بازرش نمایید. اگر که خودت از خود خبردار باشین لطفاً پیگیری نمایید و بازنش رو از خاطر برآورده تگمچه لایک یا دیزلایک رو پخش کردن رو فراموش ننمایید. چون هر وقت بیاین اول درباره قانون، زیرا که این کانال حقوقی است، من حتما میخوام هر یک نوار رو طبق طلبات قانونگذار چی گفته شده است تحلیل نمایم. یک جای اگر تحلیل نمایم خوبتر میشود. من مهمون دعوت کردم یک دو نفر رو، پس اون که اگر وقت موند من باز یک دو سه نفر دیگر رو قبول میکنیم و نظر آنها رو نیز میگیریم. کتاب ببین به سرقانون نظر میکنیم. سرقانون جمهوری تاجیکستان چی گفته است در سرقانون جمهوری تاجیکستان؟ یعنی که این قانون اساسی جمهوری تاجیکستان دولتی ما میباشد. در ماده 29 سرقانون جمهوری تاجیکستان گفته شده است که شهروند حقوق دارد در مجلس گردی همایی، نمایش، راهنمایی‌های آسایشته که قانونگذار مقرر کرده است شرکت نماید. البته اینچنین در ماده 3 قانون جمهوری تاجیکستان سرقانون گفته شده است به هر کس البته که آزادی سخن، نشر حقوق انسان، استفاده واسطه‌های اخبارات کفالت داده شده است. تبلیغات و تشویقاتی که بدبینی و خصومت اجتماعی، نژادی، ملی، دینی و زبانی رو برانگیزد میکند منع کرده شده است. در اینجا محض به همین ماده 3 یک نوار رو من اینجا رو نشان میدهم. اول من میخوام از طریق تلفن به شما نشان دهم، چون که بسیار نوارها رو من نتوانستم به نوارها رو اینجا загружать کنم، یعنی که بیارم. حاضر یک دقیقه چه این نشده است. خب تماشا کنید. امیدوارم که تماشا کنید. aynı bir şey bahçeyi kulu muhtaniyim da. Hani bir son çorda püştü ya ve ya çorta cinoyak ko. Hani o da ne ki hani bunu ya çomiya tez yorum buraya bu bay derece orada arasında bu mardi badakşon bu psikolojine giden. در ولایت قانون باشم باید که آدمو نزد قانون را جا بودن. یکی اگر پایی این مردم باید جمعش نکنن. مثال با خلقی کلوب هیچی نداشته ما تاجیکستان را علوم کردیم. ما مثال که بزنیم ما ترسوندنی نیستیم. برای ولایت قانون برای که باید همین قانون جدی باشه علومی باشه عسکرهای پیاده‌گرد جناب یالی در کلوب شهر در تاجیکستان در شهر کلوب مهم این روباری استاد رستم نبی خطی ما هم وقت تیاریم که هنوز وقتی که دولت حکومت ما را دعوت میکنه ما تیاریم. خوب دوستان، انا این بود نوار این یک گروه. بالاتر من اویدی همین در مورد ایسی گفته گذاشته بودم. یعنی این نفرون میگن که عسکران پیاده‌گرد این طوری گپ زدن رو نگاه کنیم. اینها با کی رو دعوت کرده ایستادن؟ عسکران پیاده‌گرد. همین عسکران پیاده‌گرد پیشتر از سال 2021
боз навор пахш карда буданд дар назди вертолёт. онҳо тайёр буданд ки ба урух раванд. Пас аз он СМИ Қирғизистон аз ҳама истифода бурданд ки яъне ки тоҷикҳо ба воситаи вертолёт омаданд, ҳархела дурӯғҳо паҳн карда буданд. инро бубинем ки ҳамин нафарон аскарони пиёдагард ки чӣ хеле ки гуфта истодаанд, инро албатта ки ташкил карда шудааст. Ин гурӯҳро ташкил карданд. Дар ҳамин ҷо ман моддаи 189-ро мегӯям, маҳз ба ҳамин наворҳое ки ҳамиҳо карданд дахл дорад, ба ин аскарони пиёдагард ки байни мардум ҳисси бадбиниро, маҳалгариро иҳо паҳн карда истодаанд. Ба ҳамин рафтори ҳамин нафарон ҳатман ҳамин моддаи 189 дахолат мекунад. ин яъне ки барангехтани кинои адоват ё низои ман ҳамин қонунро мехонам, пурра мехонам, кӯшиш мекунам хонданро барои шумо зеро фаҳмо шавад. барангехтани иштиҳои нажодӣ, миллӣ, маҳалгароӣ ва динии мазҳабӣ гуфта шудааст. ҳаракатҳое ки барои барангехтани кинои адоват ё низоми иҷтимоӣ, нажодӣ, миллӣ, маҳалгароӣ ё дини мазҳабӣ, паст задани шаъну эътибори нажодии миллӣ, дини мазҳабӣ ё маҳал, чунин тарбия махсусиятҳо ба тартиби шаҳрвандон ва нигоҳи муносибатҳои онҳо ба дин, мазҳаб, забон, мансубиятҳо ва ғайра нажоди миллат, маҳал равон карда шудааст ва истифода дар ин ҷо гуфта шуда ба таври оммавӣ ё бо истифодаи воситаҳои ахбори оммавӣ, ба шабакаҳои алоқаи барқӣ, аз ҷумла интернет. дар давраи солҳои пас аз татбиқи ҷазои маъмурӣ барои чанон ҳуқуқвайронкуниҳо содир карда шудааст. яъне ки мегӯям кӯтоҳ, маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 5 сол ҷазо пешбинӣ карда шудааст. ҳамин кирдор агар такрор нашавад, бо роҳи зӯроварӣ шавад, бо истифодаи мақоми хизматӣ аз ҷониби гурӯҳҳои шахсон ё гурӯҳҳои шахсан маслиҳати пешакӣ, ҳатман дар ин ҷо маслиҳати пешакӣ карда шудааст ки ин нафарон ҷамъ шуданд, маҳрум карданд ба озодӣ ба муҳлати аз 5 то 10 сол пешбинӣ карда шудааст. инчунин аз фаъолиятҳои ишғоли мансабҳояшон аз то муҳлати 5 сол пешбинӣ карда шудааст. ман фикр дорам ки ба рафтори ҳамин нафароне ки аскарҳои пиёдагард гуфтанд, қисми дуяш дуруст мегирад. ҳаракати пешбинӣ намудани бо ин чӣ гуфта шудааст ки аз ҷониби гурӯҳи муташаккил аз беэҳтиётӣ ин боиси марг расондан, хаинашро намегӯем. ва инро бубинед, дуюмаш якчи дигар ин ҷо ҳаст, кадом модда боз ба ҳаракатҳои ин нафарон дуруст меояд тибқи талаботи қонун. ино гуфта истанд ки волояти қонун бояд бошад. хоб, қабул дорем, волояти қонун бояд бошад, лекин волояти қонун барои ҳама бояд бошад татбиқ. инчунин барои чунин нафарон ҳам. чунин нафарон ҳоли наворҳо бисёр дорем. дар ин ҷо ман ба шумо нишон медиҳам. моддаи 307 прим 2 мегӯяд ташкили иттиҳоди экстремистӣ ифротгорӣ. дар рафтор ва кирдори ҳамин нафарон оро шумо мушоҳида накардед ифротгароиро, маҳалгароиро нисбати дигар минтақа, дигар шаҳрванд. қазоват дар дасти шумо аст. хуб мушоҳида мекунед. моддаи 307 прим 2 гуфта шудааст ки ташкили иттиҳоди экстремистӣ яъне гурӯҳи муташаккили шахсан барои тайёр ё содири намудани ҷиноятҳои дар моддаҳо инҷа ҳаст, ман намегӯям, ҷиноятҳои хусусиятҳои экстремистӣ доштад. пешбинӣ намудаи ҳамин кодекс аз нигоҳи бадбинӣ дар ин ҷо дида мешавад, кинои адоват, идеологияи сиёсӣ, нажод, миллӣ, маҳалгароӣ ё динӣ, ҳамчунин аз нигоҳи бадбинӣ ё кинои адоват нисбати кадом як гурӯҳи иҷтимоӣ, инчунин роҳбар ба чунин иттиҳодҳои экстремистӣ ва ғайра ҳамаша ман инҷо намегӯям. хуб, ба муҳлати асосиашро мегӯям, ба муҳлати аз 8 то 12 сол маҳрум кардан аз озодӣ татбиқ карда мешавад. яъне дар рафтор ва кирдори ин нафарон низ ин моддаро дида метавонем. ғайр аз ин боз гуфта шудааст, бин як навори дигарро тамошо мекунем, пас он муқоиса мекунем. наворҳоро ман ҷамъ кардам, ин пештар буд. аз як дақиқа. мана ин дигар навор. ин дар Хуросон аст.
تا آخر نشون نمیدم. این نوار 3 دقیقه زیادتر است، برای همین بیاین به تحلیل میگذاریم. این تظاهرات شده بود در ناحیه خراسان سال گذشته، خطا نکنم ماه اپریل. خب این رو ببینیم، مردم تظاهرات برآوردن در ناحیه خراسان زیرا حالت فوق‌العاده بود در اونجا. اونها طبق طلبات قانونی که چنین حالت‌ها بسیار میشه، مردم به تظاهرات میبرن و فوق‌العاده اونها مجبور شدن، زیرا که لایبا اومده که بود و مجبور شده برآمدن به تظاهرات، چون که زیرا به داد این نفران رسد، حکومت به داد این نفران رسد. لیکن ما دیگر چی رو مشاهده کرده بودیم؟ حاضر باز یک ماده دیگر رو میگم، ماده 12 قانون درباره مجلس‌های گردی همایی و دیگر نمایش رهبری چی گفته شده است. این هم دخالت دارد به همین، یعنی پیشتر باید پیش از آماده کردن گردی همایی یا چهاربینی عمومی باید با مقامات نه دیرتر از مهلت 15 شبانه روز عریضه پیشنهاد نمایند برای اجازت گرفتن به میتینگ، تظاهرات ها و دیگر گردی همایی ها. این را قانونگذار گفته است و ماده 126 کودکس ماموری حقوقی جمهوری تاجیکستان نیز پیش بینی کرده شده است که در مجلس گردی همایی ها جریمه پیش بینی کرده شده است اگر که در حالت بیرون نموندن این قانونی در بالا گفته شده، یعنی از 5 تا 10 نشان دهنده جریمه سپرده شود، اگر شخصانی منصبدار باشد از 20 تا 30 نشان دهنده جریمه پیش بینی کرده شده است. و در ماده 13 باشد عریضه‌ای که نه دیرتر از 5 شب، عریضه رو که پیشنهاد کردن نه دیرتر از 5 شبانه روز پیش از گذراندن چهاربینی به شکل خطی به تشکیل کننده خبر داده شود. خب اون نواری که دیدیم بچه‌های کلوب میگویند کردن تظاهرات، آیا آنها نیز عریضه پیشنهاد کرده بودند و عریضه آنها در مدت 15 روز دیده برآمده شد با آنها خبر دادن؟ نه، چون من باوری دارم که چنین شده نبود، مثل دیگر نوارهایی که تظاهرات کرده بودن. خب این رو ببینید چی میشه. پس Kim var da koduna mahkam kapar? Buradan Ali Sarıyan mahkam kadesya. Hazi meclis da çişi de meclis olmadı. Meclis çi değil. Meclis durukay tavcanı parlama ekran burada mahkam ekran. Bir daha Ali sana koduna mahkam kınayım. Konuşma da güzel çiz. Ona mada durullah yayda gidiyor. Şavhartına mahkam kada ki. Grehte gelsay mahkam ekran şa. نمارا دیدن او را میمانم میکشن شد چیان داره نفر؟ نام نظاره نیسته چیان داره رحمان. این نوار دیگر بود که در خراسان زن خود گفته ایستاده است. پس از اون تظاهراتی که شدن فوق‌العاده کردن، زن خود گفته ایستاده است که مردکو رو چی کردن. این مردم برآمدن که به داد این نفران رسین، لیکن گرفتن در همین تظاهرات از روی معلومات هایی که بعداً پخش شد یک چند ده نفر رو گرفتن پرونده آغاز کردن نسبتشون به همه ولایت قانون گفته شده است. این نفران رو گرفتن محکم کردن، حالا اینکه این نفران خواستن از حقوق خود، یعنی که آنها به داد آنها رسد، لیکن ما دیگه صحنه رو دیدیم. در این حالتی که آنها کردن تظاهرات کردن، آن گروهی که از کلوب اومدن نسبتی آنها هیچ، نسبتی و دیگر نفرانی که نیست تظاهرات کرده بودن پیش از این باز تظاهرات ها بود کرده بودن، نسبتی آنها هیچ نکردن. این رو ببینید. صبح 10 ایون 10 نفر در نزد دفتر اتحاد اروپا و سازمان ملل متحد در دوشنبه تظاهرات و طلب کردند که بزرگمهر یاروف وکیل زندانی تاجیک آزاد کردن نشود.
وکیل دفاع بزرگمهر یاروف ماه سپتامبر سال 2015 بعد آمادگی به حمایت از حقوق اعضای ریاست حزب نهضت اسلامی دستگیر و به جنایت‌های گوناگون از جمله قلابی و ساختکاری و تحقیر پرزیدنت متهم شد. دادگاه سال 2017 او را به 28 سال زندان محکوم کرد. حامیان حقوق بزرگمهر یاروف را زندانی سیاسی مینامند و از مقامات تاجیکستان خواستند که او را آزاد کنند. این باز تظاهرات دیگر بود که تشکیل کرده شده بود. لیکن ما نشونیدیم، ما در رسانه‌ها در هیچ جا نشونیدیم که نسبت همین نفرانی که رفتن این به ترتیب کرده ایستادن، نسبت یگان نفری این نفران چاره‌بینی کرده نشد. نسبت یگان نفر جریمه یا جزا مشاهده نکردیم، چون هم شدگی نبود. لیکن نسبت دیگر نفران باشد اون نفرانی که در خروخ تظاهرات کردن نسبت همه قتل کردن، اونها رو قتل کردن، یک چند نفر رو قتل کردن، گوبیدین رو قتل کردن و دیگر نفرانی که بران قتل کردن 2 نفر دیگر رو قتل کرده بودن. نسبت چندین نفر پرونده جنایتی حتی آغاز کردن. لیکن نسبت این نفران هیچ چیز. کجا است ولایت قانون؟ از کدام قانون شما امروز گپ زده ایستادین؟ این من از روی قانون به شما تحلیل کرده ایستادم که من این رفتاری که کرده ایستادن این قانون چنین گفته شده است، لیکن نفران با بعضی نفران ممکن است همه کار کردن و دیگر نفران جزا میتن. با کجا نگاه کرده ایستادین؟ مقامات های حفظ حقوق شما میدونید امروز دست شما پر از خون شده ایستاده است. شما نسبت مردم بالای سری مردم فشار آوردید. نسبت اون زنی که چیکو کردین، مادر عبدالرحمن، چی شد قضیه وای زن؟ برای چی گرفته محکمش کردین وای زن رو؟ برای چی تا امروز در رسانه‌ها هیچ یگان معلومات پیدا نشده ایستاده است؟ دست بردارین از سری مردم. بس است. یک نوار دیگر رو کمتر کریم بخشش این نوار آخران این رو این واسه نواری آخران آخی یک نمای میگیرن که خیام یک کرکنی دولت بیویا همجا خلقتی برامد کنن نشان تا همو لوحیش خلق باور کنن. هر صغیران بیویا ما ایم ما اویم این خلق نمیتن. ما خواهش میکنیم که دیگه ما را خیلی غم نتنی چی گپای لوحیه در مکتب برآوردن، لوحیه در چپکندی برآوردن شخصی کرد. خیلیشان با برورن شخصی کنن. ما این نمیتطلب با خدا او خم سوز بعد یک نخرم و برازانی کیلا بگو یک خاندان نگیره با خدا که اگر نگم میزن برای چین با خدا چی بگم؟ آره نمو خیلی گابزا. چی بگم؟ صد این قدم ما مینات کام چکی کاندم شلم مکای کوکام رئیس پیشنه جوان نموندم او مبرو واری. لیکن نبولوی هر عمو کجایا شما نمون بو. روز خوب داریم نش کمی سرانه بیاد رونا در خود لولوی کانال گندش بریم قاب میزنه میخریم. امور آخر برای شهر خودش در خودش در همین جای ما ای او سرای ما ایامی جنوب اولی انتماس داریم که خیلی یک جورا لوحیشا هل بکش کی کشیده کی قبول صدای نمره داری نمی‌دونم هر روز امی خونمون در خود الو امی التماس امو باید می‌فهمم هر روز کاغذ دادیش می‌ذارم پرستورا پیرو می‌کنم آخری خرد میاد نه نگه دارم خب این زنها مهاجم شدن تظاهرات کردن برای آب. این نوحه وسیع بود. آخران یک هفته پیشتر باشد، شاید کمتر پیشتر باشد، به شبکه اجتماعی راه پیدا کرد. مردم میگن که ما گشنه ایم، در یک بولون نان موندن، از همونجا نان رو به زور گرفته میخوریم.
مردم به جناب اولی یعنی که از طلب نکرد خواهش کرده ایستادند که به داد آنها رسند. لیکن باز فشار. این رو ببینید به یک چیز دیگه عجیب. بعداً اکیلیم صحبت میکنیم. بعد چی میشود؟ پس از نفرانی که میبرویند فکر خود رو میگویند بعد چی میشود؟ جا میگو بس آدم را گیز کنی تا فهمیدی؟ گوش کسم یک گپ میگو خفه میشه بره همجا پای خوجگی چه نمیرم هیچو نمیرم خیلی نمیرم اونجا بیست ایزا نمیکشی با سردن پراتاری میکنی تاری کدام؟ ایس کدام؟ چی زن بودم اون از یه سایه؟ شما گوش کن اپا بره کام نته میگو چی با مرا صاف میگی؟ چی صاف میگو؟ نه چی صاف آمده کشتنی برم ما تو میگو سلنگم نقب چکار میکنی نمیده کدام؟ سلنگ ملکیت دولت های لازم ملکیت دولت گوش کن ای ملکیت حرام خرا ای کمر نیست ای دولت فهمیدی؟ حرام خر خب بعدا این زنها رو میبرن فریب میکنن. من نتویستیم اینجا که گرفته نوار رو پخش کرده در تلفنم نیفتم. خیر هیچ گپ نه. این زنها رو میبرن فریب میکنن به حکومت، میگن که شما رو به حکومت میبریم، یعنی که در اونجا مجلس میشود. از سحر میبرن و تا شب تا دیر شب زنها رو در بینوی مجلس خانه خطا نکنم یا اینکه امنیت نگاه میدارن. به اونها کارهای یگون کس نزدشون نمیبرد و زنها گرسنه تشنه کودکاشون در خانهشون موندگیان. اونها رو باید جواب بدن. این زنها باید جوابگر باشن. نمیدونم دوامش چی شد. چون ولایت قانون داریم برای همین موضوع ما همین خیلی است. خب اگه علم رو قبول میکنیم بعداً با دوام میدیم. این پشتش بیزیب کمتر. اگه علم سلام علیکم. سلام علیکم. رحمت امیدوارم که خوب و صحت سلامت هستین. من تماشابینان شما هم سلام. کمی صحبت میکنم و شما اجازه میپرسم. خب ولایت قانون که وقتی که ولایت قانون بار اول گفتند در این دولت هایی که قانون محور شدن، بار اول که ولایت قانون گفتم محض آن را در نظر داشتن که حکومت داران و مقامات جزا دهنده همین حکومت ها باید از همه پیش تابع قانون شود. یعنی خیلی که اینا میگن غلام قانون، یعنی ولایت قانون، همین واژه ولایت قانون لحظه پیدا شد که شهروندا از حق خود دفاع کردن را یاد گرفتند و شهروندان ولایت قانون را طلب کردند، چون که قانون از قدیم بود، از پیدا شدن دولت قانون پیدا شد، لیکن قانون یک طرفه عمل میکرد. یکی بالا از قانون بود، اونه که شمشیر داشت، اونه که سپاهی بود، اونه که نظام در دست داشت، اونه که حکومت در دست داشت. او نظارتچی قانون بود و دیگرها اجراچی قانون بودند. او قانون بود. لیکن ولایت قانون وقتی پیدا شد که شهروندا از حق خود گفتن شروع کردن. یعنی ولایت قانون اون چیزی که حکومت دارا میگن میآیند از طرف خود بالای مردم ولایت قانون گفته جاری میکنند و معنایش یعنی ما قانون هستیم، شما تابع قانون، ما خودمون قانون هستیم. و اون چیزی که شما حاضر گفتید یعنی اون تظاهرات ساخته که حکومت خودش میسازد، اونها چیز هستند، اجازت داده شده هستند. چیزی که شما گفتید پیش از آن که تظاهرات شود، همین نشان دادگی شما اون ساکنان کولاب که آمدند و نوار کردند و به بدخشانی ها تهدید کردند، اونا را کسی جمع کرد؟ کسی اونا را، یعنی مسئولیت پیشکی بود در فلان جمع میشه، فلان آدم نوار میکند، در فلان کانال اونا پخش میکنیم. همه این از پیش در ریزی شده. یعنی همین آدم ها اونایی که
در خراسان به طور استخیاوی سیل مجبورشان کرد بیرون براین. اونا را کسی تشکیل نکرده بود. در اونا تشکیل کننده را پیدا کردن. در خروخ چیکار کردن؟ یا در خروخ هنگامی که مردم زیر تیر گرفتن و مردم به طور استخیاوی خودش بیرون برآمد، اینا باز آمدن در اونجا باز تشکیل کننده پیدا کرده ایستادن. لیکن در این جایی که البته تشکیل کننده دارد، خیلی مردم از 4 سو جمع شدند و در همه یک جا جمع شدند. این همه تشکیل کننده 2 روز پیش یا 1 روز پیش در شبکه ها پخش شد که یکی از فعالان اجتماعی طلبکوف که بود نامش عبدالقادر طلبکوف کسی تهدید کرده است، کدام جوان تهدید کرده است و او از پشت صورتش از پشت گرفته در یک دم پلیس میلیسا در یک دم همون عیبدار را پیدا کردن، جزا دادن. خیلی خوب. من جانبدار اونم که قانون ولایت قانون باشد. اون جوانی که نسبت این شهروند و یک آدم به سن سال رسیدگی و یک خوب فعال سیاسی بلاگر گویم دیگر تهدید کرد، باید در نزد قانون جواب کرد. لیکن ببینید ظاهر چند بار لط و کوب کردن. رحمت الله ظاهر تظاهرات هم کردن اگه خطا نکنم. تظاهرات در چند جلسه های ما را با تظاهرات همون زنکای دیجور آمدن پراکنده کردن. خب تظاهرات در پیش OBC سازمان ملل اون بی‌ادبی هایی که کردن در یگان جا نه تشکیل کننده پیدا شد، نه اون چند بار لط و کوب ظاهروف یگان کس پیدا نشد. عبدالله غربتی را لط و کوب کردن پیدا نشد. خب باز چندین روزنامه‌نگار محمد علی اگه تو سیف الله زاده بود یک مقدار روزنامه‌نگارا را که لط و کوب کردن، دیگر شهروندان را لط و کوب کردن. او لط و کوب کردگان نامعلوم ماندن. یا برادر وای خدایارفو در غرب برادرشون از جاغش کنستن، هیچ کس معلوم نشد. همین خیلی دیگر در سوغدم حادثه بودن. در حالت های پیدا نمی شوند. مثال همون به نظر می رسد که مقامات میگن که ما نتوانستیم پیدا کنیم، یعنی اعتراف میکنن که ما از دستمون کاری ناومد. در اینجا در یک لحظه پیدا کردن. همین خیلی دیگر در مورد تظاهرات های هستند که اجازت داده شده و تظاهرات های هستند که خب به طور استخیاوی مردم از حق انسانی خود دفاع میکند. و ببینید در دلخواه دولت تظاهرات غیر قانونی نیست. تظاهرات غیر قانونی نیست. تظاهرات غیر قانونی همان لحظه است که آدما بیایند مسلح شوند با یک چیز، یک گروه بیاید مسلح شوند و بالای یک گروه یا یک چیز دیگر حمله کنند. این تظاهرات غیر قانونی. دیگر تظاهرات مصالحت آمیز غیر قانونی نیست. لیکن در قانون پیش بینی کرده شده است. موافقه کردن با حکومت این معنای باز ولایت قانون می‌آید. یعنی شهروند حق فطری دارد که تظاهرات کند. هر یک شهروند حق فطری برای تظاهرات دارد و همان اجازت نامه که گفته ایستادند و سانکسیون گفته ایستادند، وظیفه اون سانکسیون و اجازت نامه موافقه کنی با حکومت این است که اون تظاهر کنندگان رو حکومت وظیفه دار است که هم تظاهرات کنندگان رو حمایت کند از دیگران، هم دیگران رو از تظاهرات کنندگان. موافقه فقط به همین خاطر می شود. لیکن اگر حتی موافقه نشد، مردم برآمد، یگان واقعه روح نداد، نه نسبت اینا نه اینها
یگان قانون ویران کردن، در اینجا تظاهرات غیر قانونی بودن نمیتواند. چون این تظاهراتی که بدون اجازت، او اجازت نیست، او سانکس گفتنی گفت تا سال 2011 او چی بود؟ ما آگاهی نامه میدادیم، آگاهی نامه میدادیم که برای رئیس همان نهادی که در آنجا تظاهرات شده نیست آگاه میکردیم که ما جمع شدنیه، تمام اجازت پرسیدنی نیستی. حالا در قانون جنایتی حتی جزا پیش بینی کردن. این رو ببینید. بعد 2011 کردن اجازت قطعی عریضه و اجازت گرفتن، بعد کردن جوابگری جنایی. بله در مورد یک شخص گفته شده است. 2011 این نکردن، به خاطر چی 2008 در بدخشان تظاهرات کردیم. من به خاطر 2012 در آمدنی شدم به بدخشان و بدخشانی ها تظاهرات نکنن کردن. همین 2011 پیش از هجوم به بدخشان 2011 این تظاهرات غیر قانونی را کردن جوابگری جنایی. بله اکنون این رو ببینید که وای همون گروهی که جمع شدگان شهرمردانی کلوب گفته ایستادن، در طرز گپزنی رو ببینید چطور گپ ایستادن، اونها به چی دعوت کرده ایستادن؟ بر ضد مردم بدخشان اونها میگن که ما تیار هستیم. خیلی شما گفته 189 100%. اسم نمیدونم چند دعوت عمومی بله برانگیختن گروه خاص با مصلحت پیشکی نیست پوشیده بیدار کردن احساس بدبینی ملت محلچگی نسبت یک مردم، یعنی نسبت یک گروه. باز تظاهرات به گفت اینا غیر قانونی. باز در این تظاهرات دعوت به جنگ، دعوت تهدید به جنگ، این همش اگر یک گروه مخالفین همین کار انجام میداد پرونده آغاز کرده شده بود. کیم کار از 20 سال بالا زندان میشه. برای در این رفتاری به او 307 پریم دولار ترقه میگیرد، درست میگیرد. این رو ببینید که کمش 3 ماده نسبت اونها میشه تطبیق کرده. کمش 3 ماده تطبیق کرده میشود، لیکن متاسفانه برای همین شما ولایت قانون گفته، ولایت قانون این بعد باید شهروندان تاجیکستان بدانند. ولایت قانون که وقتی که ولایت قانون میگه از همه پیش تابع قانون بودنی شخص اول فرض کردیم از پرزیدنت شروع کردن تا آخران وزارت دولتی اتومبیلی و دیگرها. یعنی ولایت قانون معناش همین است که ما همون تابع قانون باید باشیم، نه فقط شهروندان ودی بلکه اونهایی که طلب اجرای قانون میکنند خودشان باید در زیر قانون باشند که چنین نیست. و ولایت قانون فقط به همین میگه. اگر شما دیگر خیلی را گفتنیت به مردم که شما قانون رو از قانون بیرون نبرایید، شما اونها رو گوید که تابع قانون باشه دیگر. لیکن واژه ولایت قانون یکم به خود مقامات داخل دارد، به حکومت داخل دارد، به پرزیدنت داخل دارد. یعنی ولایت قانون که وقتی که یک منصبدار گفت او گفته نیست که یکم نفری که در نزد قانون جوابگرم این من هستم، نزدیکان من هستم و اگر در عمل های من یا در بیعملی من یگان علامت جنایی باشد اولین شده من در نزد قانون جواب میدم.
بله چنین است، لیکن این متاسفانه است قانون ولایت دیگر است. قانون. ولایت قانون این خیلی نمیگن که ولایت قانون من قانونم شما این ولایت قانون نیست. این زبان دوران فیودالی و غلامداری بود که خواجه قانون بود، غلام تابع خواجه خودش قانون. بله امروز ببینید که یک نفر دیگر رو مظفر امامزاده به فکرم چی کردن، ژورنالیست بود. از این نفر بسیارتر از خروخ، از مناقشه های خروخ پرابلم های خروخ حرف میزد. نفران عین عموما باوری ندارن، نه به حکومت باوری دارن، نه به ولایت قانون، نه به مقامات حفظ حقوق. این رو ببینین که اینها چنین کردن که مردم رو بردن محکم کردن، مثل امرالدین پسان نوار گرفتن و اینچنین ادوکات هم پیدا شد در مدتی که یک ماه بازداشت کرده بودن. در امرالدین یگان کس از کسی امرالدین خبردار نبود. بعدن که شما نوار کردین پیدا شدن، هم حمایتگر پیدا شد، گویا که او رفته دیده است، خبردار هست و مردم خود ثبت کرده ایستادن که اگر که من رو گرفته بردن باور نکنین. اینها تا همین درجه از باوری مردم برآمدن. میفهمین؟ تا همین درجه یگان کس باوری ندارد. چیکار کرده ایستادن؟ خود حیران میشین از کار رفتاری همینو. امرالدین رو بردن. عین مسئله محمد باقر رو اینچنین گفته ایستادن که باید و جنایت ساده که خب جنایتکار ما طرفدار اون هستیم که جنایتکار باید جزا بیند. درست؟ جنایتکار رو اعلام میکرد پس از برآمدن حکم سود و به قانون در اومدن. لیکن اینها از پیش خود میگن که فای جنایت صادر کرده که بود و رو باید با اگر که او خود رو نداد یعنی که ما وای رو میکشیم، ما خود زوران وای رو میگیریم. محمد باقر رو برای چی دستگیر کردن؟ اگر قانون باشد در تاجیکستان، اگر دادگاه باشد، اول پیش از اون که شما اون به گفت شما جنایتکاران رو طلب کنید، شما اول جنایت اما در دستتون بوده رو طبق قانون با او مناسبت کنید. یعنی امرالدین رو اول انتقال دید به بازداشتگاه وزارتی عدلیه، اول او را انتقال دید. با او خشت بار باید امکان ملاقات داشته باشند. با او رو با خواهش خودش، با خواهش خشتبارش، با رازگی اونها، با حمایتچی تامین کنید، یاری طبی رسانید و بعد از اون خب ما باور کنیم که شما با آدما برخورد قانونی میکنید. خود عمان از قانون خودشان اینا یک گروه متشکل جنایی هستند. یعنی خیلی میکنن. بله، یک حفیظزاده داماد رمضان رحیمزاده که رابر همان اوباپ است، حاضر شخصا خودش در شکنجه امرالدین دست دارد. شما چون این معلومات رو دارین؟ بله. این رو ببینین که ادوکات های ما پس از تماشا کردن همون نوار من چون به غضب اومدم تا همین درجه، یا اینکه وایو مجبور میکنن ادوکات های ما هم به انصاف شده. میفهمین در کجا بودن، کجا شد؟ اومان وظیفه اجرا نکرده ایستادن. اگر آزادی ها محدود شده باشن، فرض کنیم در دولتی که در اونجا آزادی چیز نیست، آزادی های اجتماعی نیستن، در دولتی که یگان آزادی اجتماعی نیست، فرض کردیم ترکمنستان یا کره شمالی، مردم ما فرض کردیم اما حتی جانبداران همین حکومت با اونا مثال بیارید ترکمنستان و کره شمالی، اونا میفهمن، اونا نمیگن که اونجا خوب است، اونا میفهمن که اونجا قانون نیست. قریب یک هست. یعنی اگر تو بیایی او در اونجا روزنامه نگار مستقل نباشه،
در اونجا حزب سیاسی مستقل نباشد، در اونجا سود مستقل نباشد در دولت و تو بیایی و انتظار داشته باشی که در این دولت ادوکات پیدا می شود که ادوکات به درد می خورد، این انتظاری چی است؟ ناجا است. ببینید مثال در دولتی که در اونجا یگان آزادی‌ها نیستند، ما بیاییم و انتظار داشته باشیم که در اونجا ادوکات هست و همان نفری که از ما عیبدار شده است، گمانبر شده است، نسبت او عدالت می شود و ادوکات پیدا می شود که تمام فرموده های این مقامات را اجرا نکند. همین بنده خدا که نیست اخیراً ادوکات فیکی امردین شد، او دیگر انتخاب ندارد، او دیگر علاج ندارد. او را مجبور میکنن که همین گپ همین سخنان را بگه. فعالیت ادوکاتی این رو ببینن که فعالیت ادوکاتی رو در تاجیکستان عموما قطع کنن هم میشود. من چنین فکر میکنم، زیرا که فعالیت ادوکاتی عموما نیست. یک کمک هنوز اینها نمیدونم با کدام سبب باشد که اینا کمک از کره شمالی و از ترکمنستان فرق دارند. حالا در تاجیکستان یک کمیته ضد شکنجه عمل میکند. نه وای عمل میکند. واقعا اونا پافشاری میکنند در قانونی بودن، چون که اونها هم کارهای بین الخلقی دارند. یعنی همین نهاد بین الخلقی است و در تاجیکستان نیز چی دارند؟ یک چیز بخش دارند و حکومت تاجیکستان حکومت رحمانوف نمیخواد با این نهاد چیز کنند، یعنی مناسبتش سرد شود و تا حد امین ادوکات هایی که در امین نهاد کار میکنند تا حد با اونها ملایمتر است، اجازت بیشتر دارند. ولی از امانها حاضر ادوکات امردین است 5-6 روز است که سراغی امردین را نیافته است. همون ادوکاتی که برآمد کرد همون میگوید از همون سازمان است؟ نه وای تماما برای در همین برآمد بود و تمام. در عموم نبود به فکر نبود است. شاید همون زدیم چسلا میگن بعد 72 ساعت که همون قرار سود باید برای تطبیق کردن چاره پیشگیری و در این تطبیق کردن چاره پیشگیری باید امضای ادوکات باشد. در تاجیکستان در همین حجت امضاش گذاشتن. بعد اون که دیگر ادوکات وارد شد از همون گفته که سازمان تا حالا جاش معین نیست، معلوم نیست در کجا است، در چه حالت است معلوم نیست. درست؟ معلوم نیست. اینه جای معین نیست. در اینجا طلب میکنم ولایت قانون شما قانون رو رعایت کنین، شما قانون رو ویران کرده ایستادین و باید در دستی همین حفیظزاده است در همان تاخانه اوباب در حالی که قرار دارد او باید در تابعیت در مؤسسه تابع وزارت عدلیه باشد. بله. در سیزو خیلی که میگویم او با وزارت عدلیه تعلق میگیرد. این به وزارت کارهای داخلی، این در این جا بودن او علاقه شکنجه است. حتی دست به او نرسونند. در این جا بودن او بعد 72 ساعت خودش شکنجه است. شکنجه غیر از این خود او ویران کردن قانون می باشد. همون خود ویران کرده شده است که تو را غیر قانونی بازداشت کرده در کجای این گروگانگیری است، این شکنجه است. هر چیز بودن میتواند بجز تفتیش شد. نامش هر چیزی که بگویی میشود بجز تفتیش شد. به همه معلوم است چطور رفتار از روزی که یکم از ساعتی که دستگیر میکنند از همون ساعت تی لحظه دستگیر کرده شده از طرف تحقیقات نماینده تحقیقاتی مفتشان، یعنی که کارگران اوباب کسی که نباشد
لطوکوب می شود، شکنجه از همون لحظه سر می شود. حال نسبتی همه از وقتی دستگیر کردن سر می شود. حالا اینکه این نفر زیاده از یک ماه در اونجا قرار دارد، این برای همه معلوم است. کسی شیشته برآمده است، کسی کار کرده، حتی به فکرم کودک معده میدوند که در اونجا لطوکوب می شود، شکنجه می شود. اکیلی یک نوار دیگر رو تماشا میکنیم. اینه کوچ خیلی کنم نمیخواه میشته باشد. اینه این نواری نو است. باید جمشید رو قبول میکنیم. مردم شریف تاجیکستان یک ساعت پیش برای من زنگ زد. بدلزاده روز که جمهوری تاجیکستان شما یک دقیقه این رو تماشا کنید. گفت که ماشین شما رو باید بینیم اسموتر کنیم. اکیلیم چی کنم؟ من این برادر ردیه رو داد خودش. این گفت ردیه داد، من تماشا نکردم لیکن ردیه شد. این التماس کرد که همین ویدیو را از همه جا پاک کنید نمانید. من رفتم در اومدم این که رو خیلی این التماس کرد برای از همین خاطر ما که هیچگاه در همین بیرون بودگی ها هیچگاه نمیخواهیم که در داخل بودگی ها رو یعنی مورد شکنجه قرار گیرن. نه فقط به عیب ما خود به پای خودش، لیکن اگر با عیب ما شود باز الوطن این دو برابر میشد. برای همین من خواستم که شما این نوار رو گیرید، چون که این مردک خودش باز در یک نوار دیگر گفت که خب اون نوار اشتباه کردم و گفت که باید پاک کنید پخش نکنید. خب هیچ گپ نه. اکل این رو ببینن که برای چی من این نوار رو گذاشتم. من نمیخوام ضرر رسونم نسبتی به کس یکون چیز ضرر بیارد، لیکن این رو ببینه که مردم عین حال باوری ندارن. باوری ندارن. مخصوصا نسبت بدخشان، وضعیت بدخشان که هست، این که بدخشانی است با این یک مقام دار زنگ زده است، این فهمیده است که خب دیگر مرا حاضر میبرن شکنجه میکنن. یعنی تا حد دهشت آفریدن، تا حد مردم رو در هراس افکندن که مردم یک حاضر شاید در دوشنبه رنگی که مهاجران ما در روسیه هستند همین فرمای پلیس میبینند و میترسند و میگریزند، عیناً همین کار شاید در وطن شده باشد که آدم‌ها الکی از همین با دیدن یک کارمند ملیسا خرسند نمی شوند و در هراس می افتند که این حاضر برای من یک مشکل ایجاد کنه. در مثال در دیگر جا رسالت پلیس همین است که شهروند پلیس که دید باید یک نوع خرسند شود که پلیس که است من در امنیت من تامین است. لیکن در تاجیکستان پلیس که دیدی تو در هراس میافتی که حاضر یک مشکل برای من ایجاد میشه. بله واقعا چنین هست. برای همین این مردم پیش از فریاد کردن نوار کرده مونده ایستادن که اگر که من نبرومدم من رو رنگ امریدین شرافیدین رو چنین هم کرده بودن. بله. و دیگر نفران کرد. برای همین ثبت کرده ایستادن از روی نوبواری. خب جمشید سلام علیکم. جمشید هم آمدن. سلام علیکم دوستان. خوب هستین؟ حقوق شناس مشهور. بله هستیم. صحت سلامت. خانم شما رو گوش کردم. بله راست شما گپ میزنید درباره ولایت قانون. بله. قریب که همه گپا رو شما گفتیم. نه از استید همه گپا نگفتیم. یک چی موندگی است. من میگم مسئله یک من جواب میدم با سخنان شما. اکیلیم با سخنان جناب جواب میدم. شانس باشد مرا جواب که احسان شانس و اکیلیم میگم چه گفته ندارید. اکیلیم دیگر همش گفتید. من تقریبا همش گفتم. ولی نه خش ما همینجا باشه همینجا باشه خش باشه اگر وقت داشته باشه ناز بود. چند دقیقه دیگر میستم. احسان
یک چی جمشید احسن یک چی عجایب بود اقتباس آوردن سخنان پیشوای ملت معظم این یگان تحقیر و یگان سارکازم و ساتیره نیست. اگر یگان بسواد فکر کند که گویا ما تحقیر داریم، ما احسن گفتیم کلمه پیشوای ملت معظم رو استفاده بردیم، ولی نسبت به شما برای که برنامه بینویت نقص اون چیزایی که نشان داده تغری اکوی علی من بسیار سخنان نقص گفت تحلیلای زور خیلی چی گفته می شود یک چی عجایب جمشید که بودم نمیدونم بعد من تماشا کنید جمشید من تماشا کنید دفتر اتحاد اروپا و سازمان ملل متحد دوشنبه تظاهرات و طلب کردند که بزرگمهر وکیل زندانی تاجیک آزاد کردن نشود. وکیل دفاع بزرگمهر یاروف ماه سپتامبر سال 2015 بعد آمادگی به حمایت از حقوق اعضای ریاست حزب نهضت اسلامی دستگیر و به جنایت‌های گوناگون از جمله قلابی و ساختمانی آموزش گیریم صدوشه. خب بزرگمهر یاروف با ما خیلی آدم نزدیک هستن، تظاهرات هم کردن، تخم پرتایی هم کرده بودن. با کیم چند هست از میتینگ ها نوارای بسیار جمع کردگی هستم و تخم پرتایی هم کردن، به ترتیبی هم کردن، درای مؤسسه همه جور زد کفتم، همه کار کردن. این سال گذشته بود 2000 چند بود جمشید خطا کردم 2018 به فکر منم 2018 به فکرم بود ها. لیکن نسبتی آن هیچ چاره نشد. موضوع ما که ولی امون ولایت قانون به همه برابر است، اجرا کرده می شود نمی شود. این همین خیلی نه قانون از دوره قدیم هم همین خیلی بود، حاضر هم همین خیلی است. قانون این یک اسباب یا که واسطه اداره کردنی صنفی حکمران سوبیده می شود. همین صنفی حکمران با همین واسطه قانون هایی که می برارد مردم اداره میکند. این کار میکنید، این کار میکنید، این کار نمیکنید. درباره تظاهرات شما گپ میزنید. البته اون چیزی که بعد سیاست دولت مقبول است و لازم است برای ویا اجازت هست، مخصوص نه حتی عریضه می نویسند نه یگانجا مراجعت میکنند. ببینید برای اقلا 15 روز پیش باید این اجازت نامه میگرفتن، پلاکت می نویسن، در وجود جمع می شویم، چه خیلی شورپرتایی میکنیم، چه کار میکنیم، همه رو باید معین میکردن. اونها بعد 2-3 روزی که معلوم می شود که جایزه فصل حول با بزرگمهر داده می شوند، الکی اونها پیدا می شوند و میگن که این آدم سزاوار نیست، این جنایتکار است، ما میخوایم که باید جزا گیرد. درباره وقت ولایت قانون میگیم در تاجیکستان ما به فکر من نباید کانستیتوسیه و دیگه قانون رو مثال بیاریم، برای که کانستیتوسیه این یک اعلامیه هست، یک ارزو گویا. ما در تاجیکستان ارزو داریم همین خیلی چیز ساختن، ولی معنی وای ندارد که ما همین خیلی ساختگیم. برابری همه در نزد قانون، البته همه در نزد قانون برابر نیست. ما میبینیم یک آدم رو مثال دستگیر میکنن برای قلابی یا که گرفتن پاره، ولی وابسته از اون که چی مناسبت خش تباری با حکومت داران دارد، چی اموال دارد، در کجا کار میکند و جریمه کرده میشود مثال، یا که عموما درباره پرونده او گپ نمیزنند و کجا میشود معلوم نیست. ولی شخصی که اقلا یک بار یا که 2 بار اعتقاد کرده است و سیاست حکومت یگان ناراضگی کرده است و رسانه‌ای کرده میشود، صورتش خیلی شما فکرم میبرومدگی 1 دقیقه بخشش شو خیر منظور میکردگی فهمیده ایستادم. خب آخران چی کنید؟ سر چند وقت گلویم میخورد، من بعد یا تابلت میگیرم یا آب میگیرم، موجود نه آب در فال مونده است. میدونم. خیر مالی اکیلی شما چی کنیم؟ تشکر از شما که دعوت کردید، با تماشابینان شما خیلی خوش میکنم. من بزرگ هم کمی دورتر است، باید تو خونه بدرستم. خیلی خدا یاد مددگار شما. چه این طرفتر شمید شما در موبایل نیست؟ مامی حاضر در موبایل شد. انا شد. خب کلی لایک مونین گفتن رو از خاطر برو وردینو؟ ها؟ لایک مونین باز
بازنشت گفتن رو از خاطر برو بهترین کانال یوتیوبی معظمت خودی رو برای عبونه شوید، بکنید، پسند کنید و به دیگران هم پنگ کنید تا بدانند که چنین حقوق شناس است در تاجیکستان و او از حقوق مردم در چنین کانال برنامه ها میکند و این یک یردم کوچک شما به این خانم خواهد بود و اگر توانید این کسا از جهت مولی جانداری کنید باز بهتر میشه. نه جهت مولی خدا یاد همین تماشا کنم بس. خدا حافظ کلیم، تشکر، زنده باشید. خب جمشید انا کلیم جواب دادیم. پرابلمشون سلامتی تمام میکنیم. باید بسیار گپ زدن، روز دراز گپ زدن. امروز دو برنامه داشتم بیچاره، بسیار گپ زدم برای همین خوشم در کرده است دست با برنامه من دعوت کردم. فهمیدم ممکن است انا وظیفه من آسان‌تر کردن. چی کاری منم که برای گفتن آبونه شوید، بیاین خیلی کمتر گپ میزنم. آبونه شوید نمیگویم حالا. نشان گفتم آبونه شوند باید آبونه شوند. ولایت قانون در خود قانون نیست. همین خود قانونگذاری جمهوری تاجیکستان در ولایت قانون نیست. برابری همه در نزد قانون نیست. و مثال عادیش این همون قانون درباره اساسگذاری صلح و وحدت است. پیشوای ملت در اونجا آورده شده است که اساسگذاری صلح و وحدت پیشوای ملت برای عملهای کرده اش از دوره همچون حیث رئیس شورای عالی و تا عین حال بعد پرزیدنتی او را ممکن نیست با یگان جوابگری کشیدن. یعنی نه مأموری، مثال اگر نخواست پیشوای ملت با اتومبیل در حالت مستی یگان کس رو زیر کند و با جوابگری بیو کشیده نمی شود. بلکه قانون هم خیلی آوردگی است. آدم کشد و جوابگری کشیده نمی شود. می تواند مالکیت دولت را دزدد، یگان اموال رو با یگان جوابگری کشیده نمی شود. نه با گرجدنی، نه با جوابگری مأموری، نه با جوابگری جنایتی. همچنین دخل ناپذیری اموال دارد، همچنین امتیازات با خش تباری او گذاشته شدن. ببینید علاقه در خود قانونگذاری همین خیلی هست و در وابسته به مردم عادی اگر نگاه کنیم در اینجا همین خیلی هست. مثال عادی تون میبیارم. همین یک دو روز پیش به من یک زن از تاجیکستان مراجعت کرد که من چی کار کنم. یک نفر همسرش، سابق همسرش به او الیمنت نمیسپارد مدت 2 سال. او مراجعت میکند به مقامات قدرتی که الیمنت نمیسپارد، با پروکراتور مراجعت میکند که پرونده کشیده شوند. اون کس در روسیه است، اون پرونده میکشایند، با درخواست به سود مراجعت میکنند، سود تعیینات میبرد که گفت و کوب اعلام کرده شود. ولی وقتی که این کس به شعبه کارهای داخلی یکی از ناحیه‌های شهر دوشنبه مراجعت میکند که شما چی کار کردید، دقیقاً 7 ماه گذشت چی نتیجه دادم این تعیینات سودی، کارمندان مقامات میگن که میبخشید یگان کس شوهر شما رو نمیکوبد. سود برآوردن میگیرد تعیینات، گفت و کوب اعلام کرد و گفت و کوب با ما گویا وابسته کرده شده است ولی ما نمیکوبیم. و روی بگذار سود برآوردن لیکن با ما دخالت ندارد. گفت و کوب این آدم برای ما هیچ فایده نیست. اگر یگان آدم دیگر باشد، مثال مخالف باشد، مرحمت ما میکوبیم میوبیم. هم سروغش معلوم است، هم نامناسبش معلوم است، منطقه‌ای که او در کجا کار و فعالیت میکنند در روسیه معلوم است. برای چی اجرا نمیکنند؟ برای که با ما یگان فایده ندارد. من برابری مثال اگر عزتمون در کار باشد یا که دیگر آدمانی که عین حال مثال صدو بلند میکنند در تاجیکستان از روسیه، برای آنها این در اینجا ولایت قانون هست، برای که قرار سودی برای کوفت و کوب هست باید قپیده آورده شوند. این رو ببینن که حتی قرار نباشدم کوفت و کوب کرده آورده استودن، اول دزدیده میبیارن بعداً با یگان کاری دیگر میکنن. درست؟ تو دزدیده آوردن ممکن قرار قبول نکنن. نه یکی دزدیده میشود یا نمیشود؟ اینو قرارم نمیدونیم قبول میکنن نمیکنن باوری نیست. نه که قرار سودی هست، یکی از شاخه‌های حکومت که باید فوراً اجرا کرده شود اجرا نمیکنن و روی راست میگن که با ما فایده نیست. جای باتی کار
برای همین درباره برابری قانون یا اینکه قانون برای همه یک است و همه در نزد او برابر است در تاجیکستان گفتن ممکن نیست و همین مبارزه من فکر رو میکنم هر یک اپوزیسیون همین است که قانون در جمهوری تاجیکستان برابر باشد. قانون که برابر باشد مشکلات همه اوست برطرف کرده میشوند. یک سبب اساسی به همین حالت غلطیدن تاجیکستان من همین نابرابری قانون است. برای چه همین 10 نفری که برآمدگی است جمشید این رو ببینید که اهمیت این برای همین که یک 10 نفری که برآمدگی است از تاجیکستان همه یگون چیز سخن میگن یگون صدو بلند میکنن و هزارها نفر برآمدگی عین حال هزارها نفر پد چی گم پد مارک اپوزیسیا یا اینکه سیاسی بسیار برآمده هستند لیکن خاموش از تاجیکستان خیلی این یک چیز است همش وابسته از همین سیاست پیش گرفته حکومت ببینید با همین حالت رسیده است که خودش وادار میکند که همین شماره اپوزیسیا زیاد شود فشار میارد حقوقا رو محدود میکرد. من شما نشان دادم چند برآمد چند ویدیو رو ما دیدیم میبینیم که مردم از ناچاری گپ میزنن و اگر دقت کنیم بسیارتر زنها رو برده بعضن کمتر دیگر خیلی مناسبت میکنن ولی اگر این مرد باشد یا جوان پسر باشد الکی این یک اکستریمیست این میخواهد ناآرامی کشور رو میخواهد که در کشوری ما جنگ باشد جنگ و جنجال باشد ولی اگه سوال عادی من میخوام به همین فیکو دیم یکی نمیدیم منطقا فکر کنید برای چی ما شهروندای تاجیکستان میخواهیم که در تاجیکستان ناآرامی باشد چی فایده بوده است برای ما طلب کردن رعایت قانون ها اون چیزی که مثال در پامیر عین حال رفته ایستاده است از طرف مردم طلب کردن قانون ها هست تمام از روی قانون فعالیت کنید در نزد ما که سرچشمه همه حکومت هستیم یعنی که خود سرقانون آورده سرچشمه همه حکومت این خلق است در نزد خلق جواب چید وابسته به کشتار گلبدین زوبکوف چیکار کرده چی تشخیص برده برای چی کشتار آدم رو شما به نظر نگرفته صرف یکی از مسائل اساسی نگفته شما با جستجوی در اخباران میگذارید حالا که حیات سلامتی و قدر انسان در کنستیتوسیون آورده شده است که در زینه اول میایستد این یک بار دیگر اثبات میکند که سرقانون جمهوری تاجیکستان که میگوید که همه در نزد قانون و سود برابرند این از یک اعلامیه بیش نیست دکلراسیون یک اعلام تمام تنها در روی کاغذ در روی کتاب مونده است اگر از روی کاغذ بود بفکرم و عموما برآمدگی نبود از هم کاغذ هم خیلی نویسندگی موندگی بود چه بود همه خیلی موندگی است لیکن تغییرات در آمده ایستاده است تغییرات با منفیت صنف حکمران هم گفته ولادیمیر ایلیچ لنین توغری بوده است در حقیقت همین عبارات رو من فکر میکنم استفاده بردن در کار صنف حکمران برای که هست میخیل این رو ببینید که بعضی نفران رو میگیرن جواب میدن خودشون هم سود میکنن هم عفو میکنن به خاطر اون که جوان است برای همین خودت رو 15 سال ممکن نیست از دیگر نفرانی که و هم جوان هست و هم زن و فرزند دارد ممکن اون من گناه صادر کردگی نباشد یا کرده باشد یا گناه دیگر کشتن ممکن نبود جزا دادن ممکن بود اگر گناه صادر کرده باشد این نفران رو میگیرن میکشن قتل میکنن یعنی که قانون برای همه برابر نیست برای یک قشر انسان تاجیکو تطبیق کرده میشود برای دیگر قشر انسان تطبیق کرده نمیشود ما شما ببینید در اول برنامه‌تون یک چیز قید کردید که همه حقوق با آزادانه افشا کردن فکر و عقیده خود و استفاده بردن واسطه اخبار عامه رو دارد همین خیلی گفته بودید ماده 3 سرقانون ببینید انا اکنون در تلویزیون بدخشان ما میبینیم که مردم فقط برآمد میکنند کارمندان دولتی برآمد میکنند و میگن که البته محمد باقر سرکرده گروه جنایتی است و او باید او جنایتکار است گلبدین جنایتکار است فلانی جنایتکار است اونا باید جزا گیرن یعنی که سخن ما چی گفتنی هستم سخن به یک طرف داده میشه طرفی که متهم دارد ولی برای چی سخن به گروه 44 داده نمیشود گروهی که خود شما حکومتی ها اعتراف کردید برای مصلحت کردن
ором кардани вазъи Бадахшон дар моҳи ноябри 2022 сол 21 сол барои чӣ ба намояндаи онҳо сухан дода намешавад? Онҳо ҳам шаҳрванди Тоҷикистон ҳастанд, онҳо ҳам ҳуқуқи нишон додани баён кардани тарафи худашонро доранд. дар ҳолате ки лозим буданд мисоли дигар мебиёрам дар қонунгузорӣ мо ҳамин дида мешуд. Шумо ҳам адвокат будед, бояд диққат карда бошед. бинед вақте ки мурофиаи судӣ сар мешавад, чӣ хел сар мешавад? Судя мехезад, котиб мехезад, мега ки ҳама ҷамъ шуд, мурофиаро сар мекунем. Судя мега ки хай сар мекунем, сухан ба прокурор якум дода мешавад. дар мурофиаи ҷиноятӣ ба назар дорам. Прокурор мехезад ва мегӯяд Эшматов Тошмат мегӯяд ҳамин хел кардааст, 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 ҳамин хел версияи худашро мегӯяд Эшматов Тошмат. барои чӣ? Дар паси панҷара аст. ва мурофиа баъд судя ӯро гӯш мекунаду ба саволҳо мегузарад. Аз киҳо пурсиданро сар мекунем, шоҳид ми аз нишондоди ҷабрдида ё ки намедонам аз саволу ҷавоби судшаванда мегузарем ва ҳам хел рафтан мегӯяд мурофиаи судӣ. баробарии тарафҳо аллакай нест. дар назди суд ки гӯё вай беғараз асту гӯё то ин дам ягон қарор набаровардааст, яке аз тарафҳо хеста муттаҳам мекунад, вале ба тарафи дуюм иҷозат наметиҳад, ба тарафи ҳимоя адвокат иҷозат наметиҳад ки инам версияи худашро гӯяд ки не прокурор, он касе ки дар паси ман аст, дар панҷара аст, гунаҳгор нест. барое ки хатогиҳои тафтишот буд, мо гуфтем, хатогиҳои прокуратура ҳаст ки буд, мо гуфтем ин одам умуман бегуноҳ аст ё ки қисман гунаҳгор аст. ва тафсилоти онро дар давоми ҳамин парвандаи ҷиноятӣ мо гуфта метиҳем, ба шумо муҳтарам суд исбот хоҳем кард ки ҳамин инсон бегуноҳ аст. ақаллан ҳамин 4 калима суханам ба адвокатура наметиҳанд ки гап зананд. ин аллакай вайрон карда мешавад. қонун баробарӣ нест. баробарӣ нест. бале ҳолон ки мегӯям дар мурофиаи судӣ ба шакли мубоҳиса ва дар аз рӯи принсипи баробарии тарафҳо мегузарад. вақте ки яке аз тарафҳо намояндаи давлат аст, дар бораи ягон баробарӣ дар Тоҷикистон фикр кардан ҳам мумкин нест. мо медонем ки ба толори суд даромадани адвокат хело ҳам осон нест. бояд гӯӣ пеши ки меравӣ, ҳуҷҷат вале барои прокурор озодона медарояд ва прокурор бинед куҷо меравад. ман ҳазорон бор диққат кардам, прокурор рост ба кабинети судя медарояду мешинанд, баъди 15 дақиқа медароянд. ин фақат нақша ҷамшед, ин фақат ҳамин нақшае ки дар театр бозӣ мекунанд, гӯё ки нақша мебозанд, мегиранд ҳаёти инсонро, тақдирашро ҳал мекунанд. ман ҳамин аз баробарии қонун ҳама дар назди суд баробар ҳастанд. умуман адвокат лозим нест. ман чунин фикр мекунам дар Тоҷикистон айни ҳол фаъолияти адвокат хеле чанд солҳо рафта истодааст. лозим нест. ягон лозим надорад. ҷамшед инҷа як инсон омада ки мумкин қабул кунем ин кас савол дошта бошам ба шумо, вақт дошта бошем. чиба ба ман? яки ба ман? ба шумо? як ду инсон омада ки якташон қабул мекунем. ман дароям, ман инҷа як ду се одами худам аз ҷавоб диҳам. майли. Абдулло, салом алейкум. Абдулло, салом алейкум. ман ҳамин аз дарони ду се нафар шуморо пештар дар омода будем, қабул кардам. якон чӣ гуфтанӣ дорен? салом алейкум. бале, мо мехоҳем ки ҳамун модари тоҷик, модари Абдуллоҳ, модари Абдураҳмон 09-ро тезтар озод кунану ва мани якай Ҷамшед ино ҳамаи моро мешиносанд. мо хеле як мешиносемшон, мегуфтем қатъи ҳами акам як ҳамсӯҳбат мешидем. падару модари мана мешиносанд. бифармоед. ман мегӯм ки агар ягон саҳифаи дар фейсбук дар инстаграм ягон ҷо дошта бошанд, як дароем баъди суҳбати шумо як чахчах кунем, қатъишон як гап занем. як ду савол доштем барои худшон. бифармоед. ҷамшед, мана ватсап дароед? не, баъд не ватсап ки рақами ватсапиро гиред дароед. ман нависта инҷа наметавонам дар чати шумо. мессенҷератон айниҳод пешниҳод кунед. ман гӯям рақами ватсапатона. не, лучше мессенҷера чӣ кунед?
плюс 48 нависед Абдулло. Ага, плюс 48. 514. 24 34. 22. Rahmat. Rahmat kalon aka Jamshid. Mo گفتی گفت که همون خیلی معلومه سوالم دیگه تمام شده کوزه بعد گپ میزنیم ان شاء الله یا بعدترک بعد پرامو افیرتون گپ میزنیم خیلی چقچق میکنیم ان شاء الله معلش رحمت کلام سلامت باشین خب سمیر سلام علیکم سمیر برآمدن درود به قهرمانان بزرگ تاجیک بزرگمهر شده درست بزرگمهرم باید آزاد کرده شود مسئله زن همون زنی که هفته گذشته مدیر عبدالرحمن رو محکم کردن این من و شما یوریست هستیم حقوقشناس هستیم در تجربه خود بسیار دیده هستیم و فکر من شخصا من چنین فکر دارم که زن رو بردن خیلی لطکوب شدید کردن لطکوب شدید کردن از وقتی دستگیر شوی و بعدا ندانستن چیکار کنن بویزن گرفتن پرونده آغاز کردن کی رو میبخشید؟ مسئله مادر عبدالرحمن عبدالرحمن 09 زنی از وحدت اینا سر کردن اکنون نسبت زنها رو محکم کردن سر کردن خیلی اقدام بد رو گرفتن پیش مادران رو زنها رو خواهران رو با هر جرم برده محکم کرده ایستادن تا حالا معلوم نیست ادوکات هم معلوم نیست این پرونده ها همه مخفی این پرونده ها مخفی برای چی مخفی هیچ کس نمیدوند بله برای چی مخفی کارمندان میلیشیا و پروکراتور میدونن برای چی مخفی درست دیگران نمیدونن برای چی مخفی لیکن خیلی اقدامی بد گرفتن یک تا دیگه آدم به فکر همینا به شما چی دارن سمیر سلام علیکم و علیکم سلام امیدوارم که ساز خوب هستین صحت سلامت هستین رحمت بر ساز یگان گفتنی داشتین پیشنهاد داشتین برای مادر برادر ما گفتید چند تا سخن میکنه با میبرم بفرمایید اویدی موضوع خبردار هستین نه اپا جان من تیز در اومدم خیلی اگر که اجازه باشه یا میفهمونده اویدی موضوع اگر لحجه کرده گویم اگر قانون برای همه برابر است آیا قانون برای همه برابر است اینه اپا جان هم مادر عبدالرحمن رو دستگیر کردم محکم کردم قانون یکمش اپا جان در تاجیکستان برای یک اویله است که وای رحمانوف است برای غریبا برای آدمایی که اپا جان ما در غریبی هستیم برای ما قانون افشه نیست وجود هم نداره در تاجیکستان ای فکر من اپا جان قانون فقط در یک اویله است تمام صداتون بیزیب آمده ایستاده است در کوچه هستی صداتون خیلی بیزیب آمده ایستاده است برو مادن جمشید خوب نمیخواد من بود در اومد یک نفر نه همین نفر رو چی میکنیم دیگر قبول نمیکنیم این آدم محمود صادق سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله و برکاته امیدوارم که خوب و صحت سلامت هستین در تاجیکستان قانون جنگل همون سالی که همون رحمانوف آمد مطابق قانون برای خودش برای اویلش برای اولادش برای یک قومی برای یک کلنش قانون برای خودشون مطابق کنن دیگه کدامی که صدای آزاد شد صدای حق و حقوق طلب شد البته افراطی و دیگه اگر ما در طول 30 سالی سربری دولت در رحمانوف ببینیم بسیاری قانون ها انکار کرده میشه خیلی منم شهروند تاجیکستان
چندین من هم یوریست هستم ده اصلاش گیریم اگر کوتو گیریم همین مادره با کدام جرم محکم کردن با کدام جرم داشتن حالا که قانون هست که پس از 12 ساعت به فکرم اگر نه باشه ده برای که من کمتر خیلی من شخص به درآمدگی من دور شدم این یوریسپرودنسی اما بین همه یک 12 ساعت باید خیش تبورش داند که گجا باید باشد گجا کدام شعبه قفی داشت برای چی بردن داشتن محکم کردن انا موبایل 72 ساعت باید ادوکات обеспечить کردن در момент задержания به فکر من باید جوابگری اگر جوابگری کشته شود اگر برای جوابگری انا پروتکل задержания شده نشده دیگه قانون خیلی تماما این حکومت بیکار کرده من خودم هم شاهد هستم که چندین مرافعه سودی در دری بسته محکم خودی اما یگان سری مخفی دولتی آشکار میشده که برای محکم هیچ کس نمیدونه در دری بسته سود میکنده حسبای طولانی میدادن همین خیلی است بله باشد یگانه دولتی که اینجا در همه ادوکات هم محکم کردن من برادری جمشید من در یاد دارم غیر قانونی از حسابی که همین طرف حزب نهضت طرف خلق در طرف مردم طرف انسان گرفتن محکم کردن انا ببینید که برای خودش خودی همین رحمانوف نیپرکس نمیست کرد برای خودش برای اویلش اکادم حساب من نمیدونم این پارلمانتوی ما همون نه یوریستی حلال دارد اونجا میشنن همین سودیه ها من فکر میکنم همین سودیه ها فکر نمیکنن که همین وقتی که حکومت میبرن امضای همه ها میستد پیش آینده پیش خلق و ملت به چه جواب میداده باشه من همین ده حیرانم همین مفتشی که دیله میکنه همین مفتش دیله کرد باید همون هر یک ورقی انا پروتکل کارگیش در پروسه کارگیش به تگاش به امضا میکند که همین فلان چیز پرسیده است یا که پروکورور утверждает کرد обвинительное заключение برای سود فرستادن همه هم امضاش است судья حکم میبرد همش که غیر قانونی همون نمیترسد برای همین کاری کردگی فکر نمیکنه که همین فردا دیگه نزد مردم به جواب دونشه خیلی رحمانوف ابد نیست این میمورد میرد یک روز من باور دارم که این کی مرد یگان اولادش ملت قبول نمیکنه برای هم خود همین یوریست به فکرم متخصصا فکر نمیکنند که برای هر یک کلمه امضای موندگیش جواب میتید این سراغ دامنست ندارد نه که باور کنید بر مقابل بشریت حساب میشود این جنایت در دوام میگه به اکای محمود چی ایلوه کردنی هستم مفتش و پروکورور نباید درباره آن فکر کنند که نه فقط درباره آن فکر کنند که بگوه چخیل جواب میدن و تکلیف دیگر به حکومت هم داشتم که زندان‌های نو سازند زندان‌های زمانوی با تمام شرط و شرایطش برای که آینده خودشون رو فکر کنند پاکو در کدام زندان و اینا رو ما نگاه می‌داریم در همون زندانایی که مردم محکم کردن با اول از خلیب میمورن اگر خواهند در همچین جا زندگی کنند مرحمت نسازند اصلاح نکنند سیستم اجرای جزای جنایتی را تکلیف داشتن برای جنایتکاران زندان نو سازند برای خودتون همین در نزدیکی من همین رئیسی نوحی کلاب بود چی بود محکم شد اعتراض کرد که سود غیر قانونی رو محکم کرده با این سود باوری نداره همین کارگر حکومت بار میکنید ما همین حالی ما او مسئله رحمانوف هم سودیه هم پروکورور و هم ادوکاتو در یک جلسه گرفت یک کسی هم عیبدار کرد هم گناهش بخشید گفت تو جوان خیز را همینین ما میدونیم که هم سیستم سودان در دستی و زکنادات اینم اجرایش هم دیگه همش در دست همین رحمانوفه من حیرانم خیلی مود قانون جنگل است قانون جنگل است اکی محمود صادق چی باید کرد چی پیش من گوش کنید من زخم من به حد شما عزت و حرمت میکنم
بسیارتر شما من جمشید یارو شما یوریستا بسیارتر مردم بیدار کرده استادیم که از حق حقوق خودش طلب کرده تونه. برای چی ما میدونید ما تاجیکستان ده مسئله حق حقوق طلب کردن اینا تمام من کردگی. ما ده من کردگی که نسل جوان فکر آزاد کرده تونه. فهمیدی؟ اینا من کردگی ما گفتم ما من کردگی همین فکر آزاد گفتنه همین این مکتب سر میکند من میکند که فرزند ما فکر آزاد داشته نتونه همین طلب کرده نتونه یکی گفته نتونه باید همین راست و دروغ همین حکومت فقط گوش کند و عقفه همین شود فکری من همین که ما بسیارتر باید همین مردم مهاجر است مردم تاجیکستان گفته روسا совсем доступными средствами мы должны их поднять их уровень правовой уровень знаний. Вот именно барномаи мо барои ҳамон аст. Инро бибинен. Маҳмуд Содиқ ака. Инро бибинен ки барномаи ҳуқуқӣ ина ман мебарам, Ҷамшед мебарам, ҳоли кайси набурдан ба фикрам дилхунук шудан. Ахир. Ха бос якҷоя сар кардастем. Ҳамагӣ 289 нафар қазияи Маҳмад Боқиров با اون 4 پرونده‌ای که نسبت 4 مدتی که نسبتش آغاز کردن من برنامه کردم در چیز فوند بزرگمهر فاوندیشن در یوتیوب هست تحلیل کردم همش دروغ و یک تاش کم راست می اومده است داخل ناپذیری منزل تمام بالی می گفتی روسا دیگه همش دروغ کردم نه که از سببی که دیر میکنم برای چی دیر میکنید برای اون که موتیواسیون ندارید یعنی که بود دیگه کارها دارید برای این رو ببینید که برنامه میبریم همین یک دو برنامه آخری من کمتر بسیارتر تماشا کرده ایستادن از 282 نفر تماشا دارم لیکن ما کوشش میکنیم مردم ما کمتر حقوق خود خبردار باشن برنامه ما اون نیست که برو رقص کنند یا اینکه برو من بسیار وقت میگم که برنامه حقوقی در دوره همین حقوق در دوره موضوع چی کنین جای دفاع کردن نیست برای بلند برداشتن سویه دانش حقوقی و نشان دادن طرز اصولهای حمایت خود اقلا حمایت خود ما دور هستیم نه همه وقت ادوکات دسترس کرده میتوند مردم اقلا خود داد کمتر برای همون حمایت کردنی تو رفتنی ادوکات تو خبردار شدنی ادوکات همین وقتی که همین یک شهروند حق حقوق خودش روی قانون طلب کند که همون ملیسندش هست دیگرش هست که همین جاش با شخ میشد میگوید که یا این اولاد خیشته بوری یکم بلندپایه دارد یا که ملیسه دارد بیا میگوید دست نکنیم من میدونید من فرزندم گفته که اگر تو همین قبیل گوید که پدرم ادوکات مادرم دکتر یک جام کبود شد میارم مادرم سیامکه میکنم یه دیشو خیده اکو همین دروغی چی میگه دروغی که فایده میبیارد برای فرزند برای چی که نشکنند قلبش نشکنند انا روحیش نشکنند همین چیزا من باید گفتگی ام برای همین قدر اكون برای چی میگم همون دیگه برادرام هستن که ای گروه 24 پیامه من به فکرم حالی میبرم هماهنم طلب میکنم التماس میکنم که انا مسئله حق حقوقی مهاجر حق حقوقی شهروندی تاجیکستان شهروندی اصفهان باید بسیارتر توجه داده شود و از حساب شما من نمیدونم یگون کانسیل یگون برنامه قطعی برای چی که اگر یگون کانکریت یگون حادثه باشد اگر کی آدم شب باشد اگر میدره من در بخری هم دیدم دوزنگی هم دیدم مسئله طلاق هم دیدم دیگه و دیدم به حد بسیار بودم من دیدم که همون متخصصا گپ زدیستن من دیگه گپ نزدم من گفتم خیلی متخصصا بگذار هواها گپ زدیستن لیکن رو افتاده شدن در کار نیست آدمیزاد همش شهروندای تاجیکستان نیاز دارد شمونده گفته نمیتونه تشکر سلامت آسان گفتن ما در کار خلاص اکن یکی که ما مبارزه و گذاشتیم ما باید همه طرفه تیار دیدنمون در کار بله زنده باشین تشکر به شما سلامت باشین برای شما رحمتی کلام سلامت باشین خب اما شما میبرین جمشید یک تایم اومده که اکسپرتی مهمونی پستایان ما مرحمت من بروم نه اگر وقت داشته باشه نیستین اکسپرتی هر روز در راه من ویدیو ما خاموش میکنم یک اکسپرتی که همه وقت در راه هست شما پایان میفرمایید پایان فرمودن سلام علیکم اکمال استانایف علیکم سلام
خوب هستین؟ تشکر. امیدوارم که شما خوب باشه. از موضوع خبردار هستین؟ به فکرم پیگیری کردین؟ بله من از همون اول دیده اومده استودم در راه هم باشم موضوع شما را که بازم بار دیگر معذرت به کل بینندگان شما که من در راه هم دیگر یک برنامه شما را من در خونه تماشا کردن نتونستم. نه که به هر حال این کار است، زندگی هست. بله در خارجای خارجی ما کار کرده استادیم تا که آخر ماه دا ولی گیره. بله بله بسیار موضوع جالب از نگاه قانون، یعنی که این انسان هایی که میبرویند امروز در تاجیکستان میتینگ ها، تظاهرات ها و تخمزنی ها و غیره کارها کرده ایستادن. عجیبش چی است که من در یگان جای دنیا ندیدم که از تن سود، پروکرور، میلیسا یا اینکه نمیدونم از تن قانون یک گروه استودنت و یک گروه معلم جوابگو باشد. اما این چیز فقط در تاجیکستان ما دیده شده است که یک گروه معلمان و یک گروه استودنت ها تشکیل شده. خودی تاجیکستان، قانون تاجیکستان، یعنی تشکیلات غیر قانونی نه حزب حرکت تشکیل می شود، این جنایی هست، این جنایت هست. یعنی گفت که همون یک اوانگاردی است. ما پسلید بریم همون خچه بسیار بگیم که رنگ زاغ بر این است، در هم مایجا خچه تخیده گشته ایستاده است که نمیدونم را یگان وظیفه دادیان چیکار کردیان. زیدی هر عمل عکس العمل گفته گپ میزنه، هر روز در گپش 300 بار هم گپ تکرار میکنه. اما سوال در این است که در داخل تاجیکستان یک گروه اوانگارد یگان جا ثبت نشدگی تشکیل شدگی است، یعنی سپانسر داره، داخل تاجیکستان هم میگردن. چرا این چیزا حکومت بگیم که چشم میپوشه، گویا که ندیدگی بر این است. و در بیرون اگر یک گروه تشکیل شود، یعنی که او را در حال تروریست یا که اکستریمیست عنوان میده. بله واقعا درست قید کردید. برای چی؟ همون تشکیلات رسما به قید گرفته نشده است. اوانگارد گفته ایستاده. درست؟ تا امروز او عمل داره. تا امروز او عمل داره. در همه جا عمل کرده ایستاده. یعنی که در بدخشان میره برای او تالار جدا کرده میشه، حتی که پلیسیای تاجیک را دوم او میگردن، در دستشون دفترچه گرفتگی، او گردناشون بلند در کلاب آمدن، حتی که توی کردن، نان شکستن، مثل پیشوازگیری امام علی کردن این کارا را. یعنی که کجا ده هست همون قانون که اینا جواب نمیتن؟ اینا کی هستن؟ این گروهی گویم که به ثبت نام. همه وقت من جای تو این گروه به ثبت نام کی است و این چی حق داره از تن حکومت یک انسان جنایتکار گفته، یعنی که تحقیر میکنه؟ اینا چی حق دارن؟ اینا اصلا کی هستن؟ اینا کی یاده اجازت میتن؟ من همین سوالم در بعضن وقتا میخوام جواب بگیرم، از خودی همونا باشه یا که از خودی دیگر انسان ها باشه. کی هستن ایو؟ چرا اینا از تن سود پروکرور قضاوت میکنن، خلاصه میبرورن که یک آدم جنایتکار است یا که یک آدم نمیدونم خوب است یا که یک کس گنده است؟ یا کی هستن؟ اینا ترازوی عملی حکومت هستن که خلاصه میبرورن کی جنایتکار است یا کی جنایتکار نیست؟ در پیش سازمان ها میروند که بزرگمهر یارف، یعنی که جواب داده نشود. اینو کی هستن؟ این قضاوت میکنن، یعنی که این تصمیم هم میگیرن یا که این سخن هم میروند میگن در پیش سازمان ها. اینو ترازوی عمل حکومتن. کیان اینو؟ سپانسری یا کی است؟ از کجا مبلغ گذاری شده ایستاده است که امروز در بدخشان، فردا در زرافشان، روز دیگه در خوجند تالارهای کلانی که گفتی هم گپا بعضن اپوزیسیا حزب سیاسی که در داخل تاجیکستان فعالیت میکنه 30 سال 25 سالی است، ولی در تالار اجازت نشده است برای او را که جلسه گذرانه. جلسه خیچونه در تای پلاتکا میروند میگذرانند. و اینا کی هستند که اینقدر تالارها جدا کرده میشه و مبلغی یا را کی میگذرانه؟ کی مبلغ گذاری یا هست؟ اصلا برای من همین سوالا جوابش میخوام از حکومت فهمم که اینا کی هستن؟ سپانسری یا کی هست؟ صدای شما نیست.
شما صداتون خاموش کردیم با فکر میگم واقعا هم درست قید کرده ایستاده. کیان و یا چه تشکیل در کجا به قید گرفته شده است؟ برای چی؟ برای وای ممکن است اگر که ولایت قانون برای همه برابر باشد باید قانون رعایت کرده شود. برای چی نسبت آنها تطبیق کرده نمی شود؟ چرا اونو را اسپانسر نمیکنن؟ کی است؟ روزی دراز اتوبوس در گویم که ورزاب ها و در دیگر جاها تشکیلی ها دسترخوان ها ارتیس ها توی کنسرت ها تالار ها و بگیم که رفته نمیدونه بزرگمهر یار جواب نشوه فلانی زندان شوه این جنایتکار از آزاد نشوه کبیری را اروپا برگردونن سهراب ظفر را ترکیه برگردونن اکمل استنایف برگردونن در سازمان را میروند حتی که بلاغت به شته میزنن. کیو هستن یو کی را اسپانسری کرده ایستاده است؟ چرا این جنایت نیست در طیفو که امام علی رحمان شیدستگی کار چی به این جنایت نیست تو اما من میکردگی کار من قانون رعایت شوه گفتگی کار این جنایت باشه. و در برای او معلمای کلوب اگه دیگر نشید اگه سیراشون فاش میکنم کی هستن او کدام معلمو؟ همون برآمدن گفتن ما همون پیاده گردایم که میرم همون بدستون. بله ما اگه سیراشون فاش میکنم او را بگوین مردم بدوند وای الله شخرا هستن. برای چی؟ برای اون که آن انسانایی که یراق گرفتن سال 91 92 چی از طرف حزب نهضت اسلام چی از طرف حزب دموکراتی امروزه همش زندان شدگی هستن یا که فرار کرده رفتگی هستن یا که کشته شدگی هستن او نیستن یگانتش وجود ندارن. اینا هم آدمایی هستن که یک روز در یک جا رفتم مهمانی یک معرکه بود همسایه ها قطعی یک چند نفر رفتیم من سیری یا را بسیار میدونم من عقلم میشناختم کی بدم اینا در تای پدولو یا که در آخری گاو یا که در بالای کهدانا بجا میشنن خواه میرفتگی انسان ها بودن. یک تعمی خیلی دیگر در جای ما هم یک معرکه دا گپ زده است اگه معرکه را هیچ که خوب نمیشناسه خچه ما کماندیر بودم در جنگ بودم نه جا رفتم نه جا اومدم نه ترک کردم کو بعد نه جا اومدم نه جا سپیچکا گرفتم کو پول سپوچکا بود کارو چای اجازه دادن کو برآمدم راتیا قطی گفتم ورتالیات قطی بزنن کو بعد اگانی خودش در کهدان خوب بود در وقتی جنگ یگان جا برآمدگی نبود در آخری گو بجا میشید گو همه بستن در آخر بجا میکردن در بلوش که میریختن وقتی ابلاو میشید در بلوش که میریختن که هم گو خوردن بگیره و دمو نکوانشو جوره. این همی خیلی انسان ها هستن همی انسان هایی که برآمدن اینا همی انسان هایی هستن که در وقتی جنگ درون آغل خونه تای پدولو بالای کریشو بجا شیده گشتگی انسان ها امروز برآمده که نمیدونم من نوتری ما سربازی پیادهگرد جنوب در وقت جنگ همشون کوی نمیو این همیتریو در درون اغلا بجا بودن قطی گوه شوا قطی گوه خواه میکردن زناشون در خونه بود خیچون در قطی گوه خواه میکردن تو که ابلا و نکنن یورا جنگ نبرن و او انسانایی که در جنگ بدن واقعا هم که در نیم فیشتاک گفتی هم گپا هم فیش میگفتی کو اوجه بایوای گتاوا بدن میزدن لبای جا میدرومدن او را امام علی رحمان همش از زندان کدگی است گرخته تونستگی است اوسپید نکدگیش کشتگی هستن از آن جمله آخران کماندیری که کشتنش این نمو کی بود نامش از خاطی را گلمرود حلیموف کی بود امام دیگر باقی بعد از اون یکی نظرزاده آخران انسانی که بود که بگیم از این طرف بود از حاجی علیم از این طرف بود از اون طرف بود آخران انسانی که در نیم فیشتاک میخست گفت که همون گپا بایوای گتو نسبت سالداتاش هم همون برش بدگی سالداتاش هم زندان کردن حتی که شفیارش هم بردن زندان کردن دیگه او خیلی انسانی که در نیمی فیشتاک گفتی هم گپا بایوای گاتام سام سپیچکام گوگیرتا در متی نیمی گوگیر در نگرفته پول وای فرما گاتاوا کو پیش میدرومادگی ایو او نیستن
ایو فقط دهن قطی گپ میزدگی آن اما مکن ترکو زدم رفتم اومدم کو بعد نمی автомата باید گرفتم کلام آخه پایون کم کنم خیلی بالا کو چیندم یاتش در بانک کار میکرد ویدیوش برآمدگی بود محمود قطی نم خیلی زدم کو ازبک ریخت گفتگی اونم تریان ای انامو قشر ای انامو گروه هستن اگانی همون هم پرسی در وقت جنگ در تای کدام پدوال یا در آخری کدام گاو یا در کریشای اغلخونه اگون جدا بجا بود که ابلا و کدام را خدمت نبرم اینمی انسانو بده و من میخوام امروز طلب کنم از حکومت که همچون بگیم که مخالف حکومت یا که همچون بگیم که در همون سیاست کم کم نول زده ایستاده ما طلب کنیم که بگی دستیسای اوانگارد تا دستیاش ببرور کیانیو کیان رهبرشون کی هستن چرا یا اداره دارن در تاجیکستان کابینت دارن اینو در گوناگون قشرها رهبر جوانو دارن در همه ناحیه و ولایت شهر قشلاقو اینو کیانیو اصلا حزبن حرکتن اینو نمیدونم ترازوی حکومت هستن اینو کیانیو چی به حکومت خاموش است مبلغ گذاری یا ای کجا است چرا اینو گفتی هم گپو پلانشت یا کی پدرکا میکنن یا کامپیوتر را کی پدرکا کده ایستوده است این مبلغ است کجا است یا کی خودی حکومت کرده ایستوده است همین کارا دستی چپی حکومت است یا کی جای گریازا توزه میکردگی جو من میخوام همین را فهمم بله درست قطع کردید واقعا همون گفتگی شما همون شعرهای ناری کلوب گفتین نسبتی همون شعر نارا منوشا گفتگیم شما دا چی هست شعر نار گفتگیم اگر طبق طلبات قانون رو استفاده برای نسبتی به او 3 استاتیا 3 ماده نمیدونم 3 ماده اگر 3 تا ماده باشه 5 تا دیگه نار قطعی با استاتیا شدن در کورا 3 ماده 5 نار یا باید پول روز جریمه زندان یعنی که نمیدونم لبای کورا کدن در کورا است ایرا نه تنها ماده قطعی نارو قطعی هم باید استاتیا بکشوه میره برای اینا که اینا جنایت کردن اینا تیار کشدار هستن عمل اکستریمیستی داشتن پریزوات کردن انسانو را угроза за убийство یعنی که угроза کشدار ما میریم میکشیم تو ندا باشه آشکار در آمده اینا باید جنایتکار هستن باید جواب جواب کشیده شود 189 ماده انیق است 307 پریم 2 انیق است اما نمیدونم تو چرا امروز حکومت خاموش است چرا خاموش است پروکراتورا را کجا را نگاه داره پروکرور سود کجا را نگاه داره یا که این نوارا را نمیبینن فقط نوارای ما را تماشا میکنن و بله متاسفانه باقی همیجا میگم که خیر خدا نگهبانتون باشه من وقتم کم است پیلاوی راه ایستاده شما کوشش کنین دوام تیم تماشا دارم دوستای عزیز من باز یه بار دیگه میگم باز یه بار دیگه تکرارن میگم که رقص بازی شما را نجات نمیده سرود شما را نجات نمیده همین دو درک از وزده کردن شما را نجات نمیده شما را نجات میده در جا آن جایی است که از حقوقای شما گپ میزنن پس قضاوت در دست شما است که باید شما در کجا باشین و در کجا صحبت کنین و کجاها را همه وقت گوش کنین در کانال خودی خلق فراموش نکنین پادپیسات کردن همه وقت نوارو هست درود تاجیکستان و این کانال بگیم خانم معظمه خانه حتما پدرجوت کنین دوستای عزیز انا بگیم پادپیسات کنین ببینین ادوکات موتیواسیا بتی یعنی که پیش اینو نمیکردن نوار ما مجبور میکردم بکنین نوار گفته ما بسیار یارا مجبور میکردم برای نوار کردن وقتی که شما ببینید که یک نوار پرسموتر خوب گرفت امروز از پیش خودشو خستن گفتم من نوار کرده استودم تیار کرده استودم موضوع را اگر که شما همچنان در جمشید یارف اگر کانالش پادپیسات کنین شما بگیم که علیم شهر زمان کانال داره خطا نکنین پادپیسات کنین شما اگر اینا را پدرجوت کنین پادپیسات کنین پرسموتر بگیره اینا هم میبینن که ما مردم در کار هستیم مردم بیننده داریم یعنی که شنونده داریم گفته اینا با زود بگیم گوناگون موضوع ده برای شما نوار میکنه شما از حقوق خودتون وادار میشین یعنی آگاه میشین آینده میتونه که در یک جا گپ زنین نه که بریم بعد فقط سرودی سه بالار زونه برگش نریزه پختگیش ریزه و خاموش نریزه
گل آوردم نه بدیم موندم سر دیوال گفتم میگردی دیگه 30 سال هم باید گفتیم رقصیدیم قطعیم اومالی خدا دیگه با کموشت بار دیگه سلام علیکم برادر جمشید همینجا خدا حافظ کن. خب سلام باشه سرود گفته من جواب میدونستم من جوابی که برای چی ایگیجو آوانگارد برای چی با شما حکومت نمیگه که آوانگارد ایگیجو پول داره و میدونم برای که اگر شما بگید من گوش میکنم شما بگید مراجعت نمیکنه خیلی جواب شدی چه جمشید برای چی جوابش همینه من اگر کارمند حکومت باشم منم همین جواب میدم برای که شما با طرز خطی مراجعت نکردید با طرز خطی مراجعت کنیم مفصل ما با شما گپ میزنیم یا اینکه این سوال تو نهاز نتین در ماه ایون وقتی که باز اموز معرکه چیزا میشه کنفرانسش میگن چی میگن پرس کنفرانسی ها همون دفعه جواب میتید سوال میتید بعد ماه ینور ما با شما جواب میتیم القصه اون چیزی که ما مثال می-نویسیم به حکومت وابسته به یگان پرابلم حکومت یگان بار جواب نداده است من شخصا از نام خودم از نام تشکیلات من چند مرتبه به عنوان پروکورور گنرالی در چند مسئله مکتوب نوشتم عموما جواب نیست سایت می-نویسد که رجیستراسیون شد من رقم شما یگان جواب نمیتین یعنی که جواب دادنم وابسته به اون هست که کی پاسخ میپرسد لیکن در همین جا اوج قانون رو ویرون کرده ایستادن در مدت 10 شبانه روز خطا نکنم باید جواب برگردانده شود نه عموما اونا جواب نمیگردونن که ما عریضه شما رو گرفتیم یا اینکه بررسی میکنیم نه уведомление کسی روی کنه دیگه خیلی نمیشه حاضر شما اگر با مقامات نویسید که همین با کدام مقامات با وزارت کارهای داخلی مثال می نویسیم که آوانگارد از کجا مبلغ گذاری کرده میشوند چند اعضا دارن هدفشون چیست اولو همین آوانگارد عموما من میدونم یگان سایت دارد که آدم یک آیینامه‌شون خواند اینو کیان چیان چی مقصد ها دارن برای چی جمع اصلا همین آوانگارد به فکرم به خط گرفته نشده است همچون تشکیلات در یک به خط هم گرفته نشده است اگر گیرین خودشون معلومات درباره اونها نیست گپ در همین که جواب هم یگان کس نمیدید جواب هم نمیدید لیکن اگر که به یگان نوعیت رفتن مثل جناب مثل پرزیدنت پیشواز میگیرن بونون دخترها رقص کرده بله برای که این یکی از همون استرکتورهای شاخه حکومت حساب است من مثال یگان نوعیت میرفتم من بغیر همون میزاجم یگان کس پیشواز نمیگرفت اگر برو دیگر همون میزاجم یا اینکه در زنی سود میخوردیم یگان کس پیشواز نمیگرفت من خیلی پیشوازگیری به منم لازم نیست این از اون شهادت میتید که مثال انا خیلی قانون ویران کنی همش از طرف با مسئولیت از طرف حکومت است و یک چیز دیگر از طرف هم درست گفت بله ما رو جنایتکار ما رو اکستریمیست میگن حالا که ما میخواهیم که رعایت قانون ها در تاجیکستان همه طرفه و یک خیله باشد اگر همین باز تکرار میکنه قانون ها یک خیله رعایت شوند هم کروپسیون از بین میرود هم جنایتکارانی درست جنایتکار اساسی دستگیر کرده میشوند بیگناهان آزاد کرده میشوند و همین حادثه هایی که مثال نسبت مادری عبدالرحمن نولنو شد نمیشود قانون رعایت میشود ولی وقتی که ما میگوییم که قانون رعایت شود ما میخوایم قانون فقط در تاجیکستان رعایت شود ما اکستریمیست حساب میشویم پس سوال به ما میاد به همه دوستان کی نمیخواهد که قانون کدام همین گروهی مردم آدمان نمیخواهند که قانون رعایت کرده شود سوال با مردم جنایتکاران نمیخواهند اگر قانون رعایت کرده شود آنها پس پنجره میروند از جنایتکاران کی است کسی که دهان ما رو گویا میبندد که شما درباره قانون گپ نزنید مردم نفهمونید که قانون من خیلی قانون ها هست راههای حمایت کردن رو نگوید من مثال باز برمیگردم به قصه مادری عبدالرحمن نولنو واقعا هم ببینید چند قدر خطاگی ها هست او رو دعوت میکنن با چیز شعبه ششمی شهری وحدت من نمیدونم با دعوت نامه دعوت کردن یا که چی خیلی رفت این علاقه یکم خطاگی در دیگه جور جمشید
بخشش یکم خطاگی در آن حالت که یک ماه پیش تلفن و مادر رو میگیرن به خاطر چی؟ در کدام اساس خطاگی از همونجا سر میشود؟ بله درست. اگر پرونده نسبتی پسرش آغاز کرده باشد عبدالرحمن 09 پس برای چی و در کدام اساس تلفن این زن رو میگیرن؟ یعنی که همچون چی دلیل شرعی گرفتن، برای تشخیص گرفتن، برای چی گرفتن نامعلوم و هیچ کس هم نمیگن برای چی میگیرن. این زن میرود اونجا او رو بازداشت میکنن و وقتی بازداشت واقعی به او اجازت نمیتن که از جای بود و باشش خبر رساند و پیروی زوانوب نیست. سیوم وقتی که او رو بازداشت میکنن 100% اگر این کلمه اجازت باشد 1000% من باوری و کفالت میتونم که یگان کس درباره حقوقهای او گپ نمیزند. من کاغذ میپرتن امضا کن. درباره چی است؟ اوید اونه که انسان حقوق دارد درباره خودش، نسبت خودش، بر مقابل خودش، بر مقابل خویش تبار نزدیکش عموما گپ نزند، درباره این نمیفهمونن. برعکس اگر تو درباره پسرت عبدالرحمن 09 با ما گپ نزنی، معلومات ندی، اگر با او فشار نیاری که بیا به تاجیکستان ما تو رو و فرزندای خوردی تو رو مثال میگیریم و دیدون فرزندات میبریم، شوهرت اگر باشد از کار رانده میشود، خودت فلان میشوی، قرارای جدا کردن زمین نزد حوالگی تو بیکار کرده میشود، تهدید مجبور حالا تو کوبم کرده که باشه من مطمئنم. سیوم همین که حقوقهای او شخص فهمونده به او داده نشدن، با ادوکات تامین کردگی شدگی نیست. وقتی که به مقامات مراجعت میکنن و میگوین که همین آدم به میلیسیا رفت و نابود شد، مقامات میگوید که ما نمیدونیم و شما مراجعت کردن که آدم گم شد، برای چی جستجو نمیکنید؟ چون که با ما به طرز خطی مراجعت نکردید. آخر همین مراجعت های ما وقتی که عمومی میشوند به طریق اینترنت الکی یکی از اساسهای آغاز کردن یک پرونده میشوند. مثال نسبتی ما یکون سخن میگیم 370 ماده هست، 189 الکی هست. برای چی؟ برای که ما به طرز عمومی همین فکرمون رو گفته ایستاده. عمومی شد و پرسیدن در کجا است معلوم نیست، در کدام سود و در حضور با اشتراک کدام حمایتگر مادر عبدالرحمن 09 را چاره پیشگیریش در نمود حبس تطبیق کرده شد. کی میدوند؟ یگان زن کیست؟ نمیدوند. نیست. چی اساس پیدا شد که مادر عبدالرحمن 09 رو مثال با طریق گرفتن زبان خط اویدی نرفتن از جای استقامت نیو محض باید حبس میکردن؟ آیا همین اساس واقعی بود؟ مادر عبدالرحمن گریختنی بود از تاجیکستان؟ جای زیستی معین نداشت. جای زیستی معین نداشت. فرزندی نابالغ داشت نداشت. یا پنهان شده بود. بله بینید، یا فشار آورده بود با یگان شاهید، یا اینکه مثل من و شما برآمده برنامه میکرد، یگان کس رو دعوت یگان اساس واقعی زنی 44 ساله وحدتی رو بازداشت کرده، تطبیق چاره پیشگیری در حبس گرفتن نبود و میتونست تو چون که تو همین حالی که چخیل هم بود آزاد میگشت، سوال میداشتی، میتونستید به خونهش رفته پرسید. برای چی شما عموما کارمندان مقامات به خونه مردم نمیروید پرسیدن سوال دارید؟ حتما باید دعوت کنید، حتما باید در کمیته ساعت شینن، همون محیط ترس و واهمه و نمیدونم آوازی زدن و لطوکوب و شکنجه رو باید فهمند. درباره حقوقشون عموما شما گپ نمیزنید. عموما البته اینجا خطاگی ها بسیار است. من پیگیری قدرم نکردم از نه کی جواب میدهد. این رو ببینید، حاضر یک پرونده مادر عبدالرحمن رو میگیره، هم مادر هر یک تیم است. امروز ما صدا بلند میکنیم که و مادر آزاد کرده شود. خب در یک پرونده چند خطاگی قانون ویران کنی رو دیده ایستادیم، حالا که ما صدها هزارها پرونده چنین داریم در تاجیکستان. بله یک پرونده که ما گرفته ایستادیم امروز عین بحث کشیده ایستادیم، چند خطاگی دیده ایستاده. کی جواب میدهد به این همه؟ کی باید جواب دهد؟ اینجا دو سوال باتیم، کی و کی جواب میدهد؟ کی و کی درست، کی و کی جواب میدهد؟ تا کی سری مردم فشار میاره اینو؟ باور کنید من نمیدونم، اگر در نزد قانون اینو جواب دهند
فقط بعدی تغییر یافتن حاکمیت، چون که این حاکمیت به فکر من طرفداری رعایت قانون ها نیست. من چون این فکر کرده هستم این حاکمیت مردم بیسواد مونن. چقدر مردم بیسواد مونن همینقدر خوبتر است. بله جنایت بیسواد رو اداره کردن آسان است. مردم سوادناک باشد یگان کس باید سوال هم داده نمیتواند. خیز بیا با میلیسا با پروکراتورا در کدام اساس بیام؟ میگه برای چی من میرم؟ من به حیث کی اومدم اینجا؟ من شاهد هستم، من گمانبر هستم، چی هستم؟ نسبتی کی به من سوال دارید؟ این رو ببینید که در همین جا این ما شما قرار داریم مدت 5 سال برابر برآمده بوده. در همین جا در سیمای پلیس یا اینکه دیگر نفر تو میبینی همون انسان حمایتگر، همچون ادوکات، همچون حمایتگر میبینی، حس نمیکنی همون پلیس هست یا دیگه نفر نسبت تو شکنجه میاره. تو در تاجیکستان چه پلیس رو دیده یا اینکه اون نفری که نظامی پشتگی باشد فکر میکنی همون انسان میهراسد مردم رو چنان ترساندن. فشار با انمی رو هست. خیلی فرانت خلقی وقتی دوشنبه اومده بود همه اونها با یراق و لباسای نظامی بودن. الکی از همون دوره همون ترس و وهم و بی‌حاکمیتی و بی‌قانونیتی در سری مردم بود. بعد با گفتم چارلز داروین کمکک اِوالوسیا شد، автомат ها با پیستولت مبادل گشتند. باز کمتر وقت دیگر حتی این автомат و پیستولت ها هم گرفته شد، ولی همون طرز گفتار، مناسبت، لباس پوشی، رعایت قانون ها در همون کارمندان مقامات موند. بله. البته نه همشون همین خیر، این بسیارشون که همین خیر، بسیارشون. برای که این مردم در همون سیستم علاقه درآمدگی از اون سیستم برایت نگاه باز کجا رود، باز مگرم مهاجرت مهنتی رود، کلام گیرد، این خیلی نه مجبور میرم کابینت شیشتگی پوره را میگیرد، یک پرونده از پیش خودش میبافد، یک از پرسیدنی شود میگه سری مخفی خب کن نپرس. برای چی نپرسند؟ داشت سوالی برای چی هم نته که این سری مخفی است. تمام سوال داده هم نیست. در سردار میتم زندگی هم پیش میرود. وقتی دیدم حکومت برهم خورده ایستاده است، وضعیت دیگر خیلی شده ایستاده است، هم خانه و در ما میفروشن میرم یک طرف دیگر. الکی ممکن بسیاری همون بلند رتبه دارا حتی شهروند تاجیکستان هم نباشن. رفتم دو شهرونده گرفتم اکثریت. مطمئنم درباره دارایی حاکمان گپ میزنند. در کدام همین پرس کنفرانس جواب دادن که یگون معلومات درباره دارایی وزیران و کبیران و دیگر ما گفته نمیتونیم، چون که سری دولتی است و خلق به این تیار نیست. یعنی که خلق شما ابله خرید به سوادو شما عقلتون نمیگیرد که برای چی مثال یوروف جمشید وزیر انرژتیکا 4 تا داچه در رمزاب دارد، 2 تا قصر دارد، بسینی پوری ماهی سازن دارد و افتاباز و چیزا دارد با اویلی که 2000 سومونیاش. عقل شما نمیگیرد، برای همین نمیگویم ما با شما بگذار بیسواد مونیم، ما نمیگویم نحرمتی. انا باید یک چیزی که در همین وابسته به همون شهرانی نری پیاده‌گردی جناب اولی گفتنیم این من وابسته میکنم با پرونده 2015 سال، با پرونده همون آشوبی در ناخونه آشوبی حاجی حلیم. شما دوستان عزیز شهرانی نر پیاده‌گرد فخر نکنید که ما رو حکومت دعوت کند یا که جناب اولی دعوت کند ما میرویم کارو بارو میکنیم. فراموش نکنید که اون نفرانی که زیاده از 200 نفری که این حال در زندان ها هستند و بعضشون الکی وفات کردن، همون شب و روز محض فکر کردند که همون 4 سپتامبر 2015 سال اونها فکر کردند که اونها رو دور نوبتی باز حکومت برای کدام عملیات دعوت کرده است، چون که در خروخ اونها رو استفاده می بردن، در وروخ اونها رو استفاده بردن، در اسفره اونها رنگ شما هم شهرانی نر بودن، شهرانی نری پیاده‌گردی جناب اولی بودن و حاجی حلیم وظیفه دار بود که همین گروه سابق رزمندگان این نوت رو در وقتی لازمه، وقتی که حکومت سرفرمانده قشون‌های حربی تاجیکستان امامی رحمان دعوت کند،
онҳоро ба ҳамон автобазаи худаш дар сеюм автобаза даъват мекард, яроқу туфанг медоданд аз ҳисоби давлат онҳоро мебурданд ба минтақаҳо, истифода мебурданд аз онҳо ва боз оварда яроқҳоро мегирифтанд ва ҳар кас ба кори худ машғул мешид. яке духтур, дигари коргар, сварщик, намедонам аробакаш, дигару дигар. ва бинед вақте ки нофаҳмӣ шуд байни ҳукумату мисол ҳамин ҳоҷи ҳалим онҳоро даъват кард ва ин мардум ҳам фикр карданд ки моро ҳукумат даъват мекунад. Омаданду баъзеашон фаҳмиданд, баъзеашон аз ки дару тирезаҳои ҳамон хонаи ҳоҷи ҳалим гурехтанд, вале онҳоро ҳамаро дастгир карданду нисбаташон парванда оғоз карданд, фиреб хӯрданд. ва ҳоло ҳам шумо вақте ки таъриф мекунед ки мо пиёдагардем, шерони пиёдагардему, ҷасур ҳастему, моро даъват карданд, мо ба Помир меравем, сиёсати давлатро ба помириҳо мефаҳмонем, фаромӯш накунед ки шуморо Эмомалӣ Раҳмонов пеши шумо намегӯяд ки хезед рафтем шерои нар. ҳатман касе ба шумо фармон медиҳад, яке аз ҳамон одамое ки шуморо ҳаминҷо ҷамъ карду, тоқӣ доду, микрофон ба шумо доду, гирдиҳамоии ғайриқонунии шуморо иҷозат дод. ва пагоҳ вақте ки ягон муносибати ин ашхос бо ҳукумати ҳозираи Тоҷикистон вайрон шавад, ҳамин шахс шуморо даъват мекунад биёед ва шумо фикр мекунед ки моро ҷаноби олӣ даъват кард ва боз ҳамин хел муноқиша мешавад, ҳамаи шумо ҷои шумо турма мешавад, шерони нари кулоб. ҳамон фиракиёро дар назар доранда мо меравем, пиёда меравем, мекушем, таҳдид. инро бибинен ки вай шерои вай тарзи гапзанӣ бинен Ҷамшед. вай ман намедунам мардуми клуб ҳама мехе гап мезда бошанд. вай тарзи гапзанӣ бинен, вай таҳдид буд, таҳдид. ин мардуми 4-5 нафар тамоми мардуми клуб нест. бале, лекин ваю дар симои одат кардаги нишон дода истодаанд. инҳо апай муаззама ҳамин хел одат кардаги дар фейсбук бинед мехонемда ҷумлаҳо чӣ хел оғоз мешаванд. чӣ хеле ки ҳамагон медонанд рафт. чӣ хеле ки ба ҳама маълум ҳаст, аллакай медонанд, гӯё ки як каси бесавод хонад фикр мекунад ки дар ҳақиқат ин мард менавистааст ки чӣ хеле ки ҳамагон медонанд, гӯё ки ҳама медонистааст. ин хонандае ки нав мехонад бовар мекунад ки ҳама медонистааст ва бехабар. ва ино мехезанду 4-5 нафар мегӯянд ки мо рафтанӣ ҳастем. марҳамат, равед худатон равед, яроқ гиред, санг гиред, чӯб гиред, равед. бо ҳамихе таҳдид карда истодаанд ки мегӯянд ки мо угрожат накарда истодем, лекин мо тайёр ҳастем ки омода ҳастанд ки ба сари мардуми Бадахшон раванд, ҷанг кунанд. инро бубинед шумо чӣ тавр байни мардум инҳо ҷанг маҳалгорӣ ҳоли як тараф мемонем. ба ҷанг тавр ин якум ҳам барангехтани кинаву адоват аст. якум ҳамаш аст. дуюмаш пас задани ҳамин шаъну шарафи худи Эмомалӣ Раҳмон аст. яъне ки ту сарфармондаи қувваҳои мусаллаҳаи Тоҷикистон, чӣ хеле ки мо медонем армияи ту 15,000 нафар мисол дори, милитсия дори, ту КГБ дори, фалон дори, масъалаи Бадахшонро ҳал карда наметавонад, барое ки ту командири нағз нести, ту сардори генерали мо ҳастем шерони нари пиёдагард, намедонам баъд пиёдагард онҳо ният доранд пиёда раванд. пиёдагард ва як мури пиёда мегарданд ё пехотин аст ба назар аз ҳамон сар пиёда гаштаянд то мурданашон пиёда мегарданд. ҷамшед мерафтанд. як ватандор каси шуморо банд кардааст. ҷамшед як ватандор омадагӣ хелеш дард дорад, қариб ки аксари барнома шуд. ман хаб кардам биромадан ҳаминро қабул кунем, яке ба шумо савол дошта бошанд, ҳоли занги пештара барем ё ин ки шумо поён фурорам. мана поён фуроред. хорошо. салом алейкум ватандор. ассалому паҷон нағзен созен. хуб, ташаккур. умедворам ки шумо ҳам сиҳат саломат ҳастен. шумо хеле пайгирӣ карден, бахшиш ки шуморо чӣ карда натонистам, барвақтар қабул карда натонистам. ҳастем мо ин эфири шуморо якум бор дидестем. мошоаллоҳ зиёд шидестен. худо зиёдтартон кунад то ки халқа бедор мекунед. баъд дар бораи мавзӯи шумо оё ҳама дар назди қонун баробаранд? бале, савол ҳам монда.
агар рӯзи мисол як касая шапалоқ занӣ мебаранд 10 сол турмат мекунанд ё як каси дигар вазири тандурустиро мезананд нимкушта мекунанд ҳеҷи ҷавоб наметиҳад ҳаминҷа баробаранд ҳарду шаҳрванди Тоҷикистон аи дида мешавад ки баробар нестанд қонун фақат дар сари халқи камбағал дар сари халқи мазлум ау харои калоне ки дар боло шитагиам ва ё дар қонун дахл надорад баъд дар бораи очаи Абдураҳмон 09 ин хатогии беҳад хатогии калони ҳукумат буд ки барое ки халқа ғазаби халқа нисбати худаш бо зиёдтар кард як пашмо гирду навои мо баъди ин кори ё мо гуфтем аки ё границаро гузаштанд ягон марза намонданд ба ҳар коре тайёр будем бо баъди кори ё бо бисёртар тайёр шудем ҳамун рӯзе ки шашум модели очаи Абдураҳмон 09 бурдагиай рӯзеш мешавад ки ин наълатиҳо меравану ба ҳамун рӯз кӣ кор кардагиай кӣ бурдагиай чӣ кор кардагиам ҳамаи ва якта ба якта ҷавоб метиҳанд бо ба ҳукуматиҳо ай фурсат истифода бурда мехостум гӯем ки кӯшиш мекунанд Муҳаммад Иқболро нест кунанд кӯшиш мекунанд Акмал Асанаевро нест кунанд иша нест кунанд не ки шумо ина шукрона ки ба ё ҳоли дар ҷошон бо бақувваттар шида истоданд бо шумо пайдо мешавад бо баъди шумо бо пайдо мешавад барои ҳамин ҳукуматиҳо бояд фаҳманд ки дигар илоҷ надоранд тамом халқ уже хела бедор шудагиай ҳақиқата ай ботил медонад чиай ӯ афсонаҳое ки дар телевизиони Сафинаву дар телевизиони Тоҷикистон нишон медиҳанд ҳамаша то ҳатто кампирҳо медонанд ки дурӯғ аст барои мехостем талаб дорем очаи Абдураҳмонро озод кунанд зулма кам кунанд ки рӯз то рӯз ғазаби халқ нисбати ва ё зиёд шудааст рӯз то рӯз беҳад зиёд шудааст фаҳмо ватандор хай шумо пайгирӣ канали мо як 5-6 моҳ шуд 6 моҳ шуд гуфтам мумкин аст шуда шудааст кам кам фаъолият мекардем канали ҳуқуқӣ аст бисёртар ҳуқуқ ва сиёсат ин ҳарду як аст инчунин мо ҳам сиёсат дахолат мекунем кам кам агар ки лозим шуд дар ҷои лозима баъд масъулиятҳои ҳуқуқӣ медиҳем ки мардум хабардор бошад ой муҳим аст беҳад муҳим аст бо хусусан барои халқи мо чизи даркорият бояд фаҳманд ақаллан каму беш ҳуқуқҳои худшона донанд барое ки ранги гӯспанд шидагианд ҳамин датори саршон чормағз мешикананд ҳукуматиҳо хапанд бале барои ҳамун барнома як-ду барнома дорем ҷамшидам мана барномаи худро дорам ҳам фонди Бузургмеҳёров ҳам мо дорем барнома мебарем мехоҳем мардум аз ҳуқуқи худ хабардор бошад дониши ҳуқуқии худ камтар баланд бошад ақаллан дар то рафтани ҳимоят гирифтани ҳимоятгар аз ҳуқуқи худ ҳимоя карда тавонад камтар бошад ҳам ва инчунин дигар мавзӯъҳое ки хеле доғ ҳаст мисли моддаи Абдураҳмон 09 моддаро бурдан ва дигар мо ҳам масъалаҳо ҳам мебардорем ин номардан ё бовар кунед ай номардам номардтаран ё даст ба зан задан ҳама марза гузаштан рафтан ба худо беҳад халқа ғазабуш ва азбин шидагиай нами дар нуки сӯзан ҳозир ку халқ ранг як лахчан як касе дар кор ки пуф куна оташ шаванд тамом ин Эмомалиро қатъӣ буду боштуш бовар кунед несту нобуд мекунанд хуншона мемаканд ба худо ё ба халқ бозӣ кардастан ё хиёлшон ки ҳамун 4 та ҳамунҷа 2 та автомат дорем ҳама кор ай даст мо меяд як халқ хеза ку ҳамин 700-800 кас хеза ин уже алов дар мегирад дигар на Эмомалӣ манъ карда метавонад на уну хоҷаҳои хориҷи Эмомалӣ манъ карда метавонад халқ ба худо хуни кӯдакошона мемаканд ё пешниҳод дорум рӯз то рӯз талаб кунанд ай ҳуқуқҳои худшон талаб кунанд ҳар ҳуқуқвайронкунӣ аз ҷониби ҳукумат шид гӯянд видеоҳо кунанд ва шумо равон кунанд ба Муҳаммад Иқбол ба гурӯҳи 24 ҳар кори ҳар ҳуқуқвайронкуние ки аз ҷониби ҳукуматдоро мешавад равон кунанд то халқ бинанд хонагиҳошона фаҳмонанд модарошона фаҳмонанд падарошона фаҳмонанд ки ӯ солҳои пеш гузашт ҳозир тамоман дигар шидагиай як ташма фарданд дар хизмат мекунад агар ягон
митинг питинг ягон чи шавад солдатура муқобили халқ хезонам фарзанди ман хуб медона ки якум тире ки автоматиш мепара гуфтагим якум тире ки автомат мепара бояд дар пешони ҳамун одам мезана ки тира фармон метаҳад ки муқобили халқ ҷанг кун. бо дар бари фарзанди ман чандин касои дигар ҳастанд ки тайёранд на муқобили халқ муқобили ҳамун фармонде ҷанг кунанд. барои ҳамун ҳаматарафа халқ тайёр шавад. яке мо умед дорем ки беҷангу ҷанҷол бехунрезӣ и налатӣ и беномус несту нобуд шавад то халқ як зиндагии хуб кунад. и қабоға сохта дар Тоҷикистон мегуфта боши уҷа гӯспандо зиндагӣ мекунанд чарида гарден. خب سلامت باشین. در همینجا ما به فکرم برنامه‌ای چی میکنیم حاضر جان بس میکنیم. شنیده ما شما رو در پناه خداوند باشید پیگیری نمایید. خب حتما. خب جمشید میکروفونتون کشین. کانتر کور برآمد منم جنبش میکنم. برنامه رو خیلی دور دراز کردیم. دیگرها رو قبول کردن نمیتونم متاسفانه. برنامه دور دراز شد. اگر که قبول کردیم و خیلی گم میزنیم. در دیگر جا برنامه محمد اقبال صدرین رفته ایستاده است. به فکرم همه اونجا میپریم. علاقه هستیم. منم کارم میبراید ازی من باید روم. برنامه نغز بود. دوام دادن گیرید مردم مثال فهمد. منم کارم هست. من درسم سر میشم. همه برابر انجاکیده. با فکرم هم میدوند که همه در نزد قانون برابر نیستن. یکی باید در حقیقت همین سلسله برنامه‌ای را کنیم که عادی‌ترین حقوق‌های خودشان رو مردم دانند. مثال در هنگام بازداشت کردن چیکار باید کرد، هنگام پرسپوس دپروس مثال چی باید گفت، چیکار کرد، این رو دانند. هنگامی که به شما ادوکات تعیین میکند حکومت چه خیلی با مناسبت کرد، چه خیلی انتخاب کرد ادوکات رو، چه خیلی برآمد کرد مثال در سودی وقتی که چاره پیشگیری تعیین تون میکنند. من همین خیلی سلسله برنامه کوتاه کرده فهموندن در کار و مردم اگر میدونست خوبتر میشد. قانون درباره مراجعت شهروندان فهموندن در کار تا که از روی قانون با مقامات دولتی مراجعت کنند. مثالی که از تنیف گفت از کجا آوانگارد اینقدر مبلغ و اینقدر چیز دارد مرحمت رسمی مراجعت کند جواب نگیرید از بالای همون مقاماتی که در مدت قانون معین کرده است جواب رو نداد شکایت کند با جوابگری کشد. من این خیلی اگر منتظم مردم از قانون و از حقوق خود استفاده برند حکومت آهسته تغییر یافتن میگیرد. آهسته از خلق میترسد قانون ویران کنی کند، میترسد که شهروندگی رو میبرند و کم اصلاح میشود. خب سلامت باشین. در پناه خداوند باشین که تشریف آوردین. تشکر. تا بخوری آینده. خب دوستو خیلی برنامه هم به فکرم 2 ساعت زیاد گذشت. قبول کرده نمیتونم متاسفانه. من هم درس دارم. ما این رو ببینیم غیر از برنامه بردن، غیر از بود دیگه فعالیت ها کردن با درس هم خونده میستین، درسای زبان، درسای انگلیسی، درسای که اون دولتی که من استقامت دارم. برای همین درس من هم سر شده است دیر کردم. کمتر باشد هم همراه شما بودیم، اویدی قانون صحبت کردیم، بحث کردیم، جاش آمد. در حقیقت پرابلم‌ها در تاجیکستان خیلی بسیار از خود قانوندان‌ها، خود اون نفرانی که باید قانون رو رعایت کنن ویران کرده ایستادن. دوستان قضاوت در دست هر یک شما هست. واقعا هم من میخوام بوری دیگر اویدی مادری که غیر قانونی محکم کردین این حال آزاد کرده شود. اون مادر حتما آزاد کرده شود. من باوری دارم که این خطاگی خود رو اصلاح میکنین زیرا که ملت شما رو نمیبخشد. بس است به سری مردم ظلم کردن، بس از ظلمی مردم سری مردم فشار آوردن، قانون رو ویران کردن. شما خود اول قانون رو رعایت نمایید، بعدا از مردم طلب نمایید که قانون رو رعایت کرده شود. اون قانونایی که در کودکس ها آمده شده است باید خود شما اول رعایت کنید. سلامت باشین مردم. در پناه خداوند باشین و تا برنامه آینده، تا وخوره آینده
зиндаву сарбаланду обод бошед.